توی دنیا داره 91% بیزنس ها از CRM استفاده میکنن. توی ایران عدد زیر 10%. این کارخونه ورودیش فرصت هاست، خروجیش مشتری هاست. سال 97 بود فکر کنم ما رسیدیم مثلا به $500,000 فروش در سال. یه تیم فروش خفن میتونه یه پروداکت داغون رو بفروشه، ولی یه پروداکت خفن توسط یه تیم فروش ضعیف به فنا میره. اصلا یکی از دلایلی که ما واقعا رشد کردیم همینه. یعنی ما لباسی رو که دوختیم اول خودمون پوشیم. مشتری ناراضی نعمت کسب و کاره. یعنی پروداکت منیجرهای حرفه‌ای رایگانن. تعداد اشتباهات، تعداد تغییرات، تنها دلیلی که مثلا ما هنوز زنده ایم و روپا به خاطر اینکه فروش داشتیم. در 100 سال اخیر ایران یه کار خفن حرفه‌ای درست انجام شده که صنعت جدی به نظر من دیجیکالاست. امروز به چند تا ایده نگفتی. بعد بیا آقا من رو یه دونه کار فوکس کردم و اینم تا آخرش بردمش جلو. تو ایران ما 3 مدل کار کردن داریم. ساده ترینش پول آفرینیه، سخت ترین و جهنمی ترینش ارزش آفرینیه. یعنی من اگه کمک کنم که یه آدمی تو زاهدان خوب بفروشه، اون مهاجرت نمیکنه بیاد تهران. بزرگترین درسی که تو از این مسجد گرفتی که تا الان یادت بوده؟ توی ایران سافت‌ور تولید کردن واقعا جنسی از حماقته. من اینو ثابت می‌کنم بهت. یعنی اصلا چرا اسپانسر طبقه 16 نمیشین اول اصلا؟ این سوال جالبی که الان به ذهنم رسید. میشیم حتما. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باهاشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. خب شروع کنیم بریم بالاخره. اوکی آقا شروع کنیم. دم شما گرم. چطوری حمید؟ عالی، خدا رو شکر. مشغول ارتقاء فروش در ایران. بهترین خبر بزرگی که آدم میتونه از یه نفری که سافر میفروشه بشنوه. حمید محمودزاده، فاوندر و مدیر عامل پلتفرم دیدار یا CRM دیدار. محمود، CRM میگم حالا محمود، حالا حمید، محمود، حالا همه رو من قاطی میکنم ولی همین حالا جالبه، من تو دبیرستان بهم میگفتم، بعضی بچه‌ها میگفتن محمود داره محمود. آره تو همون حمید بگی. اوکی. من حالا سعی می‌کنم حمید بگم فامیل تو دیگه نگم که قاطی نشه. ولی حمید، CRM چیه؟ ببینید، ما در همه کسب و کارها تو بخش فروشمون یک کارخونه ای داریم. این کارخونه ورودیش فرصت هاست، خروجیش مشتری هاست. CRM در حقیقت کاری که انجام میده این کارخونه رو سیستم سازی میکنه. دقیقاً این کاری میکنه که اگر من مثال کارخونه میزنم، از کارگاه شما رو تبدیل میکنه به کارخونه، شما بتونی با پرفورمنس بهتری فرصت ها تو تبدیل کنی به مشتری. این کاری که انجام میده. چی شد که ایده ساخته یه CRM تو ایران زد به سرت؟ ببین، من یه زمانی ما سایت لوکوپوکو داشتیم، سایت نیازمندی ها بود. بعد یه دوره‌ای، خب من سافت‌ور خوندم دیگه، هم لیسانس هم فوق لیسانس. یه دوره‌ای من خودم نشستم یه سیستم SMS نوشتم که یه سری کانتکت تولید میکرد، SMS میفرستاد، از این سیستم‌های SMS که میفرسته. بعد اون وقت خیلی برام جذاب بود که این پرونده برای آدم ساختن که آقا SMS ها رو میبینی، بعد نمیدونم باش ارتباط میگیری و اینا. یعنی اون منشأش ایده بود، ولی بعد که رفتم حالا یه ذره دیدم که تو دنیا چه خبرهای جذابی در مورد CRM هست، علاقمند شدم که اینو شروع کنم. و جالبه، حالا مثلا
سیلز فورس به عنوان یه CRMی که خب نمبر 1 در دنیا تقریبا 3 برابر بورس ایرانه. یعنی میخوام بگم بزرگیش برام خیلی جذاب بود، به خاطر همین اومدم و شروع کردم. بعد موقعی که تو ایران شروع کردی پلتفرم‌های دیگه‌ای بودن که کار کاستمر ریلیشن منیجمنت رو انجام میدادن؟ یه 3-4 تا بودن، ولی من حالا یه چیزی که خیلی در حقیقت جدی بعد چندین بار شکست خوردم فهمیدم این توجه به بنچمارکینگ تو ایران. یعنی خیلی در حقیقت این مدلی بود که ما CRM دیدار رو شروع کردیم، رفتیم یه الگو پیدا کردیم، یعنی رفتیم گشتیم بهترین نرم افزار CRM از دید اینکه چقدر آدم‌ها ازش راضی هستن رو پیدا کردیم، دیدار رو از اون کپی کردیم. بودن ولی بنچمارک نکرده بودن. به خاطر همین از روز اولی که ما شروع کردیم خیلی مثلا اینجوری نبود که مثلا اینا رو رقیب جدی بدونیم. بازارم داشتن ولی خیلی چیز نبود، چون اصلا یه چیزی ساخته بودن که شبیه اون چیزایی که تو دنیا بود نبود. به خاطر همین همون موقع هم خیلی چیز نبود که مثلا بگیم آقا رقیب جدی هم، ولی بودن، خیلی هم معروف بودن، الان هم یه سریاشون هستن. یعنی ما به سوال میدونید چیکار کردیم؟ یعنی من کاری که کردم این بود که گفتم یعنی خیلی دیدار رو بر اساس بنچمارک ساختیم. یعنی قشنگ رفتیم، حالا الگویی هم که ما استفاده کردیم پایپ درایو بود، نه من میشناسی یا نه؟ بله، که از اسلونی اومده. جان مشتری بهترموده، جزء اول مشتری بود که ما آنبوردش کردیم به عنوان کامیتی پلتفرم. چه بامزه. آره، بعد ما رفتیم دقیقاً اونو خیلی جدی بنچمارک کردیم و دیدار رو کپی اون ساختیم و خیلی جالب بود دیگه. مثلا یه چیزایی که ما فکر می‌کردیم چقدر چیز مزخرفیه، وقتی لانچش می‌کردیم آدما میگفتن که چقدر این باحاله و چقدر خوبه و چقدر خیلی کار کرد برای ما. یعنی من توصیه می‌کنم برای کسایی که در حوزه سافت‌ور، حالا تو هر بیزنسی، من تو کشورهای مثل ما، کشورهای جهان سومی کار می‌کنن، حداقل دیگه کاست آرندی ندن دیگه. ببین میتونی یه مقداری برای کسایی که اصلا، چون CRM خب برای منی که نسبتا خیلی زود شروع کردم تو دنیای سافت‌ور و اینا، خب از همون 18 سالگی 19 سالگی که مثلا داشتیم کار می‌کردیم تو هر شرکتی، خب همه شرکت‌ها جا افتاده بودن، کانسپت CRM برام خیلی مشخص بود. ولی الان که حالا تو اینستاگرام هست و اینا جدیدن می‌بینم خیلی تبلیغ شده برای شرکت‌ها که CRM چیست، چگونه از CRM استفاده کنید. البته 100% که توی ایران هم برای از یه نرم افزاری داره برای ارتباط با مشتریاشون داشتن استفاده می‌کردن دیگه. ولی الان توی ایران استفاده از CRM چقدر رواله و چند نوع CRM ما داریم؟ یعنی مثلا یه سری CRM های فروش داریم، یه سری CRM های اپریشنالی داریم، یه سری CRM. من صدامم حالا باید کوتاه حرف بزنم چون به نفعم هم هست البته. فعلا به خاطر ویروسی که گرفتم به نفع شنونده ها که اون وقت میگن سوال زیاد حرف میزنن، این سری من مجبورم کم حرف بزنم. ولی الان وضعیت CRM استفادهش تو ایران چجوریه؟ یعنی چند تا هستین رقیب تو ایران؟ هر کی چه درصدی از بازار گرفته؟ ببین اولا که میدونی دیگه ما کلا دیتا خیلی شفاف نداریم تو ایران، ولی توی دنیا طبق اعدادی که وجود داره 91% بیزنس ها از CRM استفاده میکنن. توی ایران آخرین دقیقت سروی که ما کردیم مثلا حدوش مثلا 1500 نفر اومدن پرسشنامه پر کردن، عدد زیر 10%. یعنی که ما یه گپ مثلا 81% داریم با دنیا. و حالا در مورد اینکه CRM ها چه مدلی ان اینا، ببین ما چون تو مشخصا توی رنج اسمال میدیوم بیزنس ها کار میکنیم، خیلی اون تعاریف توی اینا کار نمیکنه. یعنی چون این اصولا این جنس از سافت‌ورها از بیزنس های بزرگ میاد تو بیزنس های کوچولو. توی بیزنس های کوچولو CRM قراره که تقریبا تمام ارتباط های اون کسب و کار رو با مشتری، تو فروش، توی پیگیری، توی خدمات پس از فروش، توی دقیقاً ریتنشن، همش رو دقیقاً هندل کنه به سادگی. مثلا شما الان 10 تا CRM اول دنیا رو ببینید تو اسمال میدیوم بیزنس ها، همشون شبیه هم بیشتر مثلا تفاوت‌ها توی اون چیزای نمیدونم چیزای جزئیات سادگی و فیچرهای مثلا نمیدونم یه سری چیزای خیلی ساده، یعنی فاندامنتال یکیه، ولی مشخصا خیلی ما با دنیا فاصله داریم
ما الان طبق اون دیتایی که ما داریم، چون گفتم دیتای خب شفافی که وجود نداره، لیدر بازار CRM ایران هستیم. تقریبا یه چیزی اولش 4000 تا مشتری فعال داریم، یعنی کسایی که همین الان دارن از دیدار استفاده میکنن، ولی 3-4 تا شرکت دیگه هم هست که تو این حوزه دارن کار میکنن. شما از سال 2011 تا الان هستین، یعنی چیزی اولش 14 ساله هستین؟ نه ببین ما نه ما یه جورایی ما مثلا از 95 اینا شروع کردیم، ولی واقعیتش اینه که این که واقعا متمرکز شیم روی دیدار به عنوانی که فقط دیگه کار دیدار انجام بدیم از تقریبا مرداد 97 بود. خب من CRM دیدار رو به واسطه یکی از دوستام که روی شما سرمایه گذاری کرده میشناسم، سهیل، و واسه همینم با هم دیگه شروع کردیم صحبت کردم و گفتیم داشتن یه پادکست باحال باشه. مضاف بر این که اصلا با یه B2B تول من کمتر صحبت کرده بودم توی این مدت. یه مقداری برمیگردی به روزای اول، داستان شکل‌گیری دیدار رو بهمون بگی، چجوری براش جذب سرمایه کردی، چجوری سرمایه گذاراشو پیدا کردی، و بعد روزای اول میخوام بریم صحبت بکنیم که چجوری اصلا مشتری پیدا کردی برای این قضیه. اینی که داری میگی توی ایران CRM استفاده نمی‌کنن یه جورایی عجیب هست، ولی فکر کنم CRM به معنای ترادیشنالی که ما اینجا استفاده می‌کنیم، یعنی یه سافت CRMی استفاده نمی‌کنه، ولی فکر کنم هر کسی به هر حال توی یه نرم افزاری برای یه جایی لیست مشتریاش، لیست یوزراش، حالا ترلوی، نمیدونم یه اکسل شیتی، یه جایی داره دیگه. یعنی این که اصلا استفاده نمی‌کننش خیلی سخته. شاید حتی همون لیست افرادی که بهشون SMS می‌فرستی یه جوری میشه CRMشون. ولی حالا راجع به همه اینا صحبت می‌کنیم. یکم برگردیم به عقب که اصلا ایده شکل‌گیری زدن دیدار و حتی انتخاب اسم دیدار از کجا شکل گرفت؟ ببین من نمایندگی نرم افزار میلر لایت رو تو ایران داشتم. نرم افزار ایمیل مارکتینگ بود، یعنی اون زمانی که تو ایران تقریبا میشه گفت ایمیل مارکتینگی وجود نداشت و کلا ایمیل ها رو اگه باشه به گروه‌های یاهو میفرستادن و لیدرشون هم برترین ها بود که میفرستاد. من یه روزی یعنی اصلا یه ایمیلی اومد، بعد من رفتم کنجکاوی کردم، فهمیدم که این ایمیل از یه جایی اومده به نام میلر لایت، رفتم توش خوندم و دیدم که آره ایمیل مارکتینگ چقدر چیز جذابیه. و حالا یه ایمیل زدم به صاحبش و بعد اون موقع اونم یه استارتاپ تازه شروع کرده بود تو لیتوانی. بعد زدم و بعد طرف گفت که تا آخر ماه تو اگه 5 تا بفروشی من نمایندگیشو بهت میدم تو ایران، 5 تا دونه. بعد تا آخر ما فکر کنم 20 تا فروختیم. یعنی خیلی من یه ذره با وجودی که نرم افزار خوندم خیلی علاقه‌مند به فروشم. حالا توضیح میدم که اصلا یه بخش جدی هم که ما واقعا رو دیدار خیلی جدی رفتیم جلو، این علاقه‌مندی من به حوزه فروشه، به خاطر اینکه واقعا فروشه که میتونه تحول ایجاد کنه تو هر کشوری. بعد میلر لایت ما گرفتیم و بعد شروع کردیم مارکتینگش و اینا خیلی خوب پیش رفت. یعنی ما دقیقاً در زمان درستی اومدیم این نرم افزاری که همه نیاز داشتن ارائه دادیم، خیلی با کیفیت خوب و با نمیدونم سرعت خوب و همه چی خوب، و ما رسیدیم به، یعنی مثلا سال 97 بود فکر کنم، ما رسیدیم مثلا به $500,000 فروش در سال. 95 اینا من دیگه دیدار رو شروع کرده بودم از همون داستانی که بهت گفتم. ولی خب میدونی وقتی که توی کسب و کارت از یه جایی داره پول میاد، تو فکر میکنی داری مثلا یه کار دیگه هم میکنی، با کیفیت میکنی، نمیدونم خیلی خفن داری انجام میدی، ولی واقعیتش اینه که نیست این شکلی. یعنی اینکه ما فکر میکردیم مثلا دیدار خوبه، نمیدونم کار درست داره انجام میشه و اتفاقا، ولی واقعا اینجوری نبود. 97 به خاطر این ترامپ و تحریم ها و اینا، از یه طرفی هم میلر لایت کارش خب خیلی شکل گرفته بود. ما توی میلر لایت رتبه 200 الکسا تو ایران بودیم. یعنی میخوام بگم اینجوری تو ایران تونسته بودیم بفروشیمش. میلر لایت وارد بازار آمریکا شد، این تحریم ها رو هم بهونه قرار داد، کلا زدن زیرش یه شبه. به ما گفتن از فردا صبح با شما کار نمی‌کنیم. فکر کن شما 95% ورودی شرکتت از اونه و فردا صبح همش تموم شد، یعنی که از فردا صبح کار نمی‌کنم. ما تقریبا 20 نفر بودیم روی میلر لایت، خلاصه فروش داشتیم، ساپورت داشتیم و اینا. بعد دیگه اون شبی که اینا حالا اون ایمیل کذایی اومد و من خلاصه فردا صبحش رفتم شرکت، تازه فهمیدم که آقا دیدار چقدر نابوده، چقدر این
یعنی اتفاق درست نیفتاده. یعنی اونجا نقطه اصلا من تولد میلر لایت و ببخشید تولد دیدار رو گذاشتم همون ایمیل میلر لایته و اونجا شروع کردیم به تمرکز و دقیقاً خیلی جدی روش کار کردیم. یعنی از 97 شروع شد، مثلا از منفی 150 میلیون، بعد نمیدونم ماه بعد منفی 130 میلیون، بعد نمیدونم 110 میلیون و ما دیگه فکر میکنم اگه اشتباه نکنم دقیقاً کرونا بود دیگه. یعنی توی کرونا ما صفر شدیم و من با این دوست نازنین تو که خیلی هم حالا دوست عزیز منم شده، دقیقاً تو شروع کرونا تو جلسه که به توافق رسیدیم سر اینوست روی دیدار دست ندادیم با هم، یعنی چون کرونا بود دست ندادیم و 98 یعنی فروردین 99 سهیل به عنوان انجل اینوستور روی دیدار اینوست کرد و دیگه بعدش دیگه ادامه داستان دیگه. یعنی قبل از اون اصلا جذب سرمایه نکرده بودیم و با سهیل تنها سرمایه گذاری که انجام شد روی دیدار همون یه دونه است. قبل اون که نکرده بودیم، ولی بعدش چرا؟ بعدش یه سال بعدش دوباره اینوست گرفتیم. رقماتون آن دیسکلوز یا میتونی بگی به اون چقدر حدوداً؟ آره نه ما روی والیوشن 19 میلیارد از سهیل فکر کنم 4 میلیارد گرفتیم و بعدش یک سال بعدش رو والیوشن فکر کنم 60 میلیارد اگه اشتباه نکنم یه بار 11 میلیارد گرفتیم، دوباره بعدش رو والیوشن مثلا 6 ماه بعدش رو والیوشن 95 میلیارد تومان دوباره 5 میلیارد گرفتیم. کلا پولی که گرفتیم اینا بود. ولی خب بدبختی این بوده که مثلا ما از سهیل پول گرفتیم، موقعی که پول گرفتیم مثلا یه میز ساختن تو شرکت 4 میلیون تومان بود با کامپیوتر و میز و اینا. وقتی اومدیم میزو بسازیم مثلا شد 15 میلیون تومان. میدونی یعنی تو یه دنیای این مدلی داریم زندگی میکنیم ما دیگه تو ایران. من اصلا این داستانی که تو داری میگی یه من داشتم با مرشاد صحبت میکردم وقتی قیمت دلار اینطوری رفت بالا و قیمت های لپتاپ ها اینطوری یه سر فلک میکشه. خب تو هر آدمی که استخدام میکنی به قول خودت یه میزی باید داشته باشه، یه صندلی باید داشته باشه، یه لپتاپی باید داشته باشه و به اضافه تمام این دورچینای دورش و تیمای Q&A، تیمای کوالیتی QA، کوالیتی اشورنس ها، خب اونا دیوایس های مختلف میخوان دیگه، مثلا آیفون، انواع آیفون ها رو میخوان، انواع دیوایس های اندروید ها رو میخوان برای اینکه تست بکنن اپلیکیشن ها روش. اونا که فاجعه است دیگه. آره یه جایی دیگه انقدر هزینه تست رفته بود بالا دیگه، مثلا یه سری نرم افزارا، یه سری دیوایس ها رو باید ساپورت نمی‌کردی دیگه. یعنی اصلا چون فقط خرید دیوایس، حالا درسته که به صورت نرم افزاری هم میتونی امیولیت بکنی، ولی واقعا باید روی هاردور فیزیکال تست بکنی و هزینه استخدام آدم، یعنی هزینه میز و صندلی و لپتاپ خریدن برای آدم از حقوق آدم بیشتر داشت در میومد. واسه همین از این زاویه خیلی خیلی اتفاقات سنگینی رخ داد وقتی که قیمت دلار و تحریما به وجود اومد. واقعا آدم یه مقداری اوپکسش کاملا برخلاف چیزی که فکر میکرد جدا در اومد و تمام این مذاکرات سرمایه گذاری هم همینطوری خراب شد دیگه. یعنی تو یه درصدی رو میدادی بابت اینکه فکر میکردی با دادن اون درصد چی میتونی بگیری، ولی اون درصد رو دادی، اون درصد رو که نتونستی کمش بکنی، ولی قدرت خریدت خیلی اومد پایین و اینجا یه مقداری به نفع رو کاغذ به نفع سرمایه گذارا شد یه جورایی. یعنی اتفاقی برای ما هم افتاد دیگه. یعنی ما هم نتونستیم نگوشیت کنیم که آقا این قدرت خرید من از این سرمایه‌ای که من دریافت کردم که اون چیزی که تو دادی نیست که اون موقع، چطوری قدرت خرید من باید بیاد پایین ولی قدرت سهامگیری تو نباید بیاد پایین‌تر. و این باعث شد خیلی از کمپانی‌ها تو ایران واقعا به همین دلیل خیلی ساده مجبور شدن مرگ زودرس داشته باشن، چه بسا که حتی زودتر هم میرفتن تو بازی خیلی‌هاشون موفق می‌شدن. آره ببین من چون خلاصه یه ذره تجربه داشتم تو این حوزه، تجربه مثلا بد داشتم، خیلی سعی کردیم به صرفه کار کنیم دیگه. مثلا من اومدم این دفتری که ما الان توش هستیم 500 متره، بعد مثلا اومدم اینجا رو بازسازی کنم چون به خاطر کرونا ما نمی‌خواستیم دور کار بشیم. یعنی تو فکر کن مثلا تو می‌خوای اسکیل اپ کنی، تازه شروع کردی، مثلا کلی داستان، تازه می‌خوای نیرو بگیری. ما 5 نفر بودیم دیگه، وقتی که 5-6 نفر بودیم کلا تیممون، می‌خواستیم این تیم رو مثلا بکنیم 30 نفر. بعد خب نمیشه ریموت مثلا تیم توسعه داد و آنبورد کرد و اینا. بخاطر همین گفتیم برای اینکه مسئله رو حلش کنیم بیایم یه دفتر بزرگتر بگیریم و به آدما بگیم که آقا
دفتر ما از خونه تو سالم تره، چون مثلا اینجا بتونی با فاصله بشینی و دقیقاً اون سیفتی رو اینجا داری. بعد مثلا اینجا رو گرفتیم، اینجوری بود که مثلا پیمانکار اومد به ما گفت مثلا نمیدونم 1 میلیارد میگیره برای بازسازیش، من خودم 1 ماه پای کار وایستادم مثلا اینو با 300 میلیون تموم کردم. میدونی یعنی خیلی صرفه جویی و یعنی فضای کم. من آخه حالا یه چیزم خیلی به من کمک کرد، این کتاب ریورک رو شاید خوندی. ریورک مال جیسون آره، اون خیلی یعنی مایندستش رو من گرفتم و خیلی به من کمک کرد که تو این مسیری که خلاصه گفتم مسیر ایران واقعا تو بیزنس، من میگم که تو ایران ما 3 مدل کار کردن داریم: کسایی که پول آفرینی میکنن، کسایی که کار آفرینی میکنن، کسایی که ارزش آفرینی میکنن. ساده ترینش پول آفرینیه، سخت ترین و جهنمی ترینش ارزش آفرینیه. یعنی شما بیاید مثلا توی ایران سافتور تولید کردن واقعا جنسی از حماقته، من اینو ثابت میکنم بهتون. یعنی اصلا مسخره ترین کار دنیا هست. یعنی شما فکر کن مثلا اصلا فاندامنتالش مشکل داره. تو ایران همین الان مهندس نرم افزار داره 1/3 اروپا حقوق میگیره، من سافتورم رو 1/15 اروپا دارم میفروشم، ملت شاکیان. یعنی 5x همینجا گیر داره. رو حساب هر چقدر که جنس کار تو به سمت ارزش ساختن میره، کار سخت‌تر میشه دیگه. یعنی مثلا تو میبینی طرف مثلا داره اینجا سر کوچه ما ماشین میفروشه، دلال ماشینه و از تو بیشتر در میاره. و واقعا اگر پشت چنین کارهایی معنا نباشه کار نمیکنه. و یه ذره من که تو دیدار اومدم جلو، واقعا این معنای برام شکل گرفته. یعنی ما خیلی جدی مأموریتمون خودمون رو تو دیدار گذاشتیم با ارتقای فروش در ایران. همین الان که سوید من دارم باهات صحبت میکنم، ماهی 500,000 نفر دارن مقالات رایگان آموزشی ما رو میخونن. 100 تا کتاب رایگان تولید کردیم با کیفیت ها، و مثلا این نفر مثلا آموزش دادیم، نمیدونم، یعنی داریم سعی میکنیم که یه تیکه رو درست کنیم. حالا نمیدونم چقدر موفق بودیم، ولی این چیزیه که دنبالش هستیم. این که واقعا یه جمله مشخص به عنوان میشن کمپانی داشته باشه آدم، که بعد به واسطه اون بتونه نرم افزارش رو دیولپ بکنه و حتی بتونه تالنت خوب و آدمای باحال رو بیاره تو کمپانی که هم مسیر باشن، خیلی خیلی مهمه. یعنی اینی که بتونیم کیفیت فروش رو تو ایران ارتقا بدیم، به نظر من خیلی میشن جذابی میتونه باشه، حتی برای افرادی که شما میتونید جذبش بکنین. چه تیپ آدمایی رو شما بیشتر جذب میکنین تو کمپانیتون حمید؟ یعنی مثلا اول از همه پس بیا یکم راجع به ساختار فعلی کمپانی دیدار صحبت بکنیم. الان کمپانی چند نفرن و از چه اجزایی تشکیل شدن بچه‌ها؟ آره ببین، حالا جالبه این چیزی که میگی. من هر کسی که استخدام میکنیم روز اول پروسه آنبوردینگش من 2 ساعت در مورد مأموریت دیدار باش صحبت میکنم. یعنی اینکه کاملا طرف آگاه، تک تک آدمایی که تو دیدار کار میکنن خیلی دقیق میدونن که ما داریم چیکار میکنیم و خودشون رو سهیم میدونن توی این مسیره و خیلی مهمه. یعنی معنای خیلی جدیه. یعنی مخصوصا گفتم وقتی که چالش‌ها خیلی بزرگتره، این معنای کمک میکنه که شما از این چالش‌ها رد بشی. ببین ما الان 100 نفریم تو دیدار. توی تیم خلاصه برنامه‌نویس و فنی داریم، تیم پروداکت داریم، تیم ساپورت داریم، تیم سیلز داریم، تیم کاستومر ساکسس داریم، تیم مارکتینگ داریم و حالا تیمای مالی و اچ آر و اینا، به اضافه تیم بی آی، به اضافه یه شرکت دیگه هم داریم به نام آکادمی دیدار که اونجا دقیقاً داریم کاری که انجام میدیم اینه که داریم آموزش فروش میدیم. یعنی مشخصا به شکل خیلی آکادمیک و علمی داریم آموزش فروش میدیم. یعنی ساختار تیمیمون این شکلیه. مثال زدی گفتی دیدار خیلی شبیه پایپ درایو میمونه. آیا مثلا ویژگی خاصی داره که برای ایران بومی سازیش کرده باشین؟ نه، اصلا توی کاری مثل دیدار کلا یه چنین چیزی نداریم. مثلا من فکر کنم اگه زمان حضرت آدم هم می‌خواستن CRM بسازن همین شکلی میشد. CRM چیز دیگه، رابطه آدما با آدماست دیگه. یعنی اون اتفاقی که میفته فرقی نمیکنه تو هر جای. ممکن تهش مثلا این میشه که نمیدونم تو امریکا با اسکایپ صحبت میکنم، ما تو تلفن صحبت میکنیم، ولی اون فاندامنتالش یکیه. نه کار خاصی نکردیم. ولی توی چون پایپ درایو اینا CRM های فروشن، دیدارم CRM فروشه دیگه.
ولی CRM مثلا پشتیبانی مشتری نیستین. یعنی شما حتما پایپلاینایی دارید که فقط مثلا مرحله فروش، ببخشید الان مثلا ای بابا سوال برگرد مثلا الان مشتری توی چه مرحله‌ای؟ الان مشتری تو مرحله نگوشیت کردن و صحبت کردن، بعد رفته توی مرحله خریده. یعنی شما بیشتر عین پایپ درایو بیشتر CRM فروشین، چون CRM های دیگه هم بعدن یواش یواش به وجود میاد. مثلا هاب اسپات شاید یه مقداری بیشتر برای مثلا CRM مارکتینگ و بازاریابیه. تفاوت شما تفاوت که نه، یعنی بیشتر شبیه پایپ، یعنی به قول خودتون حتی کپی پایپ درایوین. ببین پایپ درایو جدیدن یه بخشی هم اضافه کرده به نام پراجکت. ما تقریبا دیگه اینجوری بگم که جدیدن یه ذره داریم بنچمارک های دیگر هم اضافه میکنیم. آره یه سری چیزا داریم اضافه میکنیم، ولی بازم خودمون بومی نکردیم، بنچمارک میکنیم. مثلا یه چیزی که خیلی جدید به دیدار اضافه کردیم، مثلا به زودی لانچ میشه، یه سیستم سوپر ساده برای تیکتینگه. یعنی با یک کلیک طرف قشنگ تیکتینگ کمپانیشو مثل هولو انجام میده. یعنی ما خیلی خوب میدونید دیگه، ما حالا اینم بهت بگم، ما کلا کور ولیوم سیمپلیستیه. یعنی هر کاری که میکنیم به شدت میزنیم میرسیم به اون چیزی که خیلی ساده است. سوال تهران رو میخوای ببینی؟ تهران رو ببینم؟ آها آره ببینش. آها کراپ کرده. ببین تو الان داری میبینی الان دارم مثلا میبینم. الان دارم میبینم خیلی زومه. آره نه تو تصویر واقعی که چیزای اون برج میلاد داره. شما کجای شما محل کار؟ ما شهرک غرب. کجای شهرک غربین؟ درخشان، خوارزم. این پنجره منم. میبینی؟ ولی یعنی الان میبینی یا یعنی تو اینجا نمیبینی؟ اوه چه جالب. اوف. چه کارهایی بچهای CRM میکنن. ما دیگه فروشی هستیم دیگه کلا. آره. نه و واقعا خیلی همین چیزا تاثیر داره. الان مشتریاتون کیان؟ یه چند تا از این مشتری اسمیتون بهمون میگی؟ ببین ما مثلا دیجیکالا مشتری ماست، یه مثلا دپارتمان خاصش، مثلا چند دپارتمان خاصش از اسنپ هستن، از یک آرایشگاه تو بندرعباس هست که مثلا با دیدار 5 نفره شروع کرده، الان مثلا 50 نفره، تا نمیدونم ارومیه، تبریز، مازندران. خیلی یعنی بیزنس های مختلف و جذابا. یعنی مثلا املاکی که مثلا توی رشت مثلا با 2 نفر اومده تو دیدار و الان 20 نفره. و گفتم ما فقط سافتور نمیفروشیم، ما کاری که انجام میدیم به شدت اینا رو آنبورد میکنیم. یعنی که یه پروسه خیلی جذابی، حالا بعداً جلوتر اگه خواستید در موردش من توضیح میدم، پروسه خیلی جذابی داریم برای اینکه کاستومر رو ساکسس کنیم. ببین جاب تو بیدان ما اینه که تو وقتی که از ما CRM میخری باید فروشت افزایش پیدا کنه. اگه نکنه یعنی ما اون کارمون رو درست انجام ندیم. به خاطر همین تمام چیزایی که ساختیم توی دیدار در راستای اینه که این اتفاق بیفته. یعنی از لحظه‌ای که تو میخری تا لحظه‌ای که من تو رو ساکسس میکنم، تبدیل میکنم به یه ساکسس کاستومر. یعنی اگه طرف بخواد یه ذره بخواد ما کارشو در میاریم. خیلی خوبه که اینو میدین. یعنی من با این همه سال توی دنیای بیزنس و استارتاپ کار کردن و واسه خودم رفتن میکروفون خریدن و اینجا دارم برای همه صحبت میکنم، هنوز توی بتر مود، جابز تو بیدان بتر مود، به این که به خیلی درست بشه آرتیکولیتش کرد و کلمه رو گفت، یه مقداری هنوز سخته. به خاطر اینکه پروداکت هم که ما داریم میسازیم CRM هم توشه، CMS هم توشه. یعنی کامیونیتی پلتفرمی که داریم ما میسازیم یه جورایی اصلا توضیح دادن این که سافر کامیونیتی پلتفرم چه مشکلی رو ازت حل میکنه یکم سخته. یعنی جوابهای گوناگون میتونی براش داشته باشی. اینکه تعداد تیکتاتو میاره پایین و میتونیم براش مثال بزنیم، تعداد مثلا سوالاتی که مشتریات میان ازت میپرسن و میاریم پایین به خاطر اینکه جوابش رو میتونن برای تو کامیونیتی بگیرن. اینکه ریتنشن تو میبریم بالاتر، اینکه هپینس یوزرات و کاستمر اکسپریانس رو میبریم بالاتر. همینا رو میتونیم بریم بگیم، ولی هیچ کنم از به دل من نمیشینه که بخوام اینا رو به شکل ساکسس استوری بگم. ولی اینی که من فروش تو رو میبرم بالا، به اصطلاح نورت استار خیلی مشخصیه. خیلی
هر موقع که آدم یه جا گیر میکنه میگه آیا این فیچر رو بزنم یا نزنم، آیا این فروش مشتری میبره بالاتر؟ اگر جوابش آره است بزنم، اگر جوابش نه اصلا پس این فیچر رو من نمیخواد بزنم. بنابراین یه مقداری، البته خب شما چون نمونه خارج، یعنی مثلا شما تیم آرندی به اون شکل ندارید دیگه، که خوبم هستا، یعنی میگم پایپ درایو هر کاری میکنی میرید، چون اینترفیستون هم خیلی شبیه، حتی رنگ و لعابش هم تو همون مایه است. ببین ما واقعا تیم اینجوری، ما تیم بنچمارکینگ داریم، یعنی پروداکت ما میره قشنگ ته فاندامنتال اون فیچری که پایپ درایو داده رو میفهمه که چه اتفاقی داره میفته، چرا اینو داده، چون اصلا این بست پیدا میکنه توی نمیدونم داکیومنت نوشتن، هلپ نوشتن، ایمیل فرستادن، بچهای پشتیبانی که آقا این فیچر اصلا چرا هست، میدونین چه میگم، یعنی چرا اینو گذاشته. و یعنی خود کپی کردن به نظر من خیلی هنره پیچیده، یعنی راحت نیست کپی کردن. مثلا من آره. بعضی موقع تو تیم خودم که یه سری بچه‌ها رو هایر می‌کنیم، مثلا بعضی موقع به خاطر اینکه مثلا یه تازه شروع کردن و میخوام خیلی حالا درگیر یه سری داستانای ریز نشن، بهشون میگم آقا مثلا میخوای بری یه این لندینگ پیج رو دیزاین کنی، برو همینو کپی کن، یا اگه میخوای بری ویدیو رو درست کنی برو همینو کپی کن. بعد وقتی بچه‌ها برمیگردن اون کار رو انجام دادن، میبینی خیلی تفاوت داره با اون چیزی که ازشون خواستی، عین همونو برو کپی کن. بعد برای من همیشه سوال میشه که کپی کردن آیا کار راحتی است؟ و بعد به این نتیجه میرسی که اصلا، یعنی اول از همه برای اینکه کپی کار خیلی خوبی باشی باید مشاهده‌گر خیلی خوبی باشی، و بعد بتونی ریورس انجینیر بکنی، باید بتونی معماری معکوس باید بتونی بکنی اون قضیه رو. و اینی که بعضیا خیلی صرفا توی ایران میان خیلی ساده جا میزنن، میگن اینا که رفتن پایپ درایو رو کپی کردن، اینا که رفتن، اگر مثلا آمازون توی ایران بود که الان دیجیکالا نبود، میدونی، اگر مثلا این بود که، و من بعضی موقع میگم که چه نگاه سطحی به قضیه، میدونی که همین نگاه سطحی هم نکردن. یعنی اگه تو میدونستی که کپی کردن پایپ درایو، که اصلا اگه میدونستی پایپ درایو چی هست در وهله اول اینقدر ساده است و بازم نرفتی نکردی و فقط اونی که کرده رفتی داری بهش تیکه میندازی، اینم خیلی نکته جالبیه که واقعا کپی کردن هم خیلی هنر میخواد. حالا ارزش گذاری پایپ درایو من الان دارم نگاه میکنم توی نوامبر 2020، یعنی اولوش 5 سال پیش، 4 سال پیش، تازه حالا وارد 2025 شدیم، یه نزدیک 1.5 بیلیون دلار والویشنشه، یعنی یونیکورن شده. رونیوشون، درآمدشون تو سال 2022 نزدیک 198 میلیون دلار بوده و کاستومر بیسش یه چیزی هولوش 100,000 تا کمپانی رو توی 170 تا کشور داره کاورج میده، نزدیک 1000 نفر هم توش دارن کار میکنن. با این حساب فاندینگش و مقدار جذب سرمایه گذاریش تا به امروز حدود 90 میلیون دلار بوده. این اسکیل رو با اسکیل خودت چجوری مقایسه میکنی؟ یعنی یه زمانی هست اصلا به قول معروف الان یه جورایی، من نمیدونم الان فیچر پریتیتون با پایپ درایو چقدره، آیا عین همین الان یا نه مثلا تا حدودی پایپ درایو شبیه دیدار میمونه؟ اینو چرا میپرسم؟ میخوام به اونجا برسم که همون حرفی که خودت زدی که مارکت توی ایران سافر چقدر میتونه بزرگ باشه. یه زمانی میتونه برای فاوندراشو، مثلا اگه کمپانی 10-20 نفره باشه برای همه جذابه، ولی اگه قرار باشه کمپانی بشه کمپانی 1000 نفری و قرار بشه یه سایز داشته باشه، اما اندازه پایپ درایو زور بزنی، همون فیچر رو بسازی، همون کارا رو بکنی، تفاوت اندازه این دوتا کمپانی چقدر خواهد بود؟ ببین ما الان تقریبا 20% پایپ درایو رو نداریم و داریم انجام میدیم، یعنی اینکه تو مسیرش هستیم که دقیقاً فیچراش اضافه کنیم، ولی خیلی شبیهیم دیگه، خیلی جدی شبیهیم. حالا پلنمون اینه که مثلا یه سال دیگه هم واقعا وارد بازار خارج از ایران هم بشیم. ولی اینکه چی بهش فکر میکنم، ببین من در مورد رویام میتونم صحبت کنم، یعنی حالا ما یه میژنی که دنبال میکنیم ارتقای فروش در ایرانه، یه چیزی هم که بچهای ما میدونن ساختن یه برج 77 طبقه تو تهرانه که سردرش بخوره دیدار.
حالا این رویاست دیگه، در مورد رویا که کاست نداره که میشه در موردش صحبت کرد. دیگه شما سیلز فورس تقریبا دیدی دیگه جای مختلف امریکا تاورای وحشتناک داره. خود پایپ درایو مثلا اگه بری تو ابات هستش میبینی که چقدر مثلا برجای خفن داره. ببین اگه بذارم میشه، یعنی اگه یعنی شما یه 2-3 سال دست نزنن به این کشور، یعنی بمونه شرایط، به نظر من شدنیه. ما چون الان یکی از شرکت هایی که توی بورس ایران تو حوزه نرم افزار سپیدار دیگه، الان تو بورس ایران کلا 70 نفرن با نمیدونم 30-40 هزار تا مشتری، الان تو بورس ایران 11,000 میلیارد تومان ارزششه. یعنی اگر ما مثلا سپیدار رو بنچمارک قرار بدیم و پایپ درایو بنچمارک قرار بدیم، احتمالاً با تقریبا مثلا 20x کردن دیدار میتونه مثلا یه نصف یونیکورنی بشه با 20x کردن دیدار. چون ما جذابیت سیار مثلا ابزاری مثل ما این ریتنشن هست دیگه، چون ما این نمودار ریتنشنمون خیلی نمودار اکسپوننشیالیه، یعنی اتفاقی داره توش میفته. ولی برام یعنی خیلی برام هیجان انگیزه که مثلا اینجا یه آفیس بسازیم که مثلا از جای مختلف تهران دیده بشه و این سافتور کمپانی باشه. ببین من مثلا اینجوری میگم که دیجیکالا در 100 سال اخیر ایران، اگه تو بخوای بگی آقا یه کار خفن حرفه‌ای نمیدونم درست انجام شده که تو میتونی مثلا اینو بگی آقا صنعت جدی، به نظر من دیجیکالاست. استارتاپ ها تو ایران همه چیز عوض کردن. قبل استارتاپ ها تو میرفتی آگهی استخدام میدیدی اینجوری بود: استخدام کارمند، کارگر، مدیر. الان فقط دیجیکالا فکر کنم مثلا 200 تا جاب پوزیشن داره، یه دیدار مثلا 100 نفره 40 تا جاب پوزیشن داره. میخوام بگم که یه جنسی از واقعا اتفاقات درست و سخت داره میفته تو ایران، یعنی ساختن این چیزی که یعنی تو این مسیره. چون ببین وقتی که تو بسازی یه چیزی رو و ببری جلو، آدما نگاه میکنن دیگه. یعنی مثلا علیدایی رفت توی لیگ برتر اروپا، پشت چقدر فوتبالیست اومدن. اینجا هم به نظر من یعنی کسایی برن بسازن، حالا درسته که سرویس میشن ولی فکر میکنم مسیره باز میشه. اون چیزی که من گفتم میبینم اینه که به نظر من اگر اتفاق عجیب غریبی تو ایران نیفته، این صنعت رو به رشده. یعنی مجبورن کسب و کارهام که بیان سمت CRM. ببین وقتی که یه اتفاقی در دنیا میفته 3-4 سال با تأخیر اون اتفاق تو ایران میفته. یعنی اینکه مثلا نمیدونم اگه الان 91% بیزنس‌ها دارن تو دنیا CRM استفاده میکنن، 4 سال دیگه شرکتی که نره سراغ این دیگه نیست، چون به خاطر اینکه اون نفروشه بغل دستیش میفروشه. اون من همین سال گذشته بود فکر کنم 7-8 ماه پیش بود، رفتم نمایشگاه صنعت، ما غرفه داشتیم اونجا. 90% غرفه ها نداشتن CRM. تو میگی یعنی مثلا طرف تو کاغذ CRMش کاغذش بود یا گوگل شیتش بود. به خاطر این اگه بذارن میکنیم دیگه، انجامش میدیم. شما به نظرم توی ایران یه موقعیتی که خیلی به درد ایران میخوره باندل کردنه، به خاطر اینکه تو خارج از کشور، خب به خاطر اینکه تعداد مشتری‌ها زیاده و این سافر از سرویس ها هم زیادن، هر کی داره یه کارو خیلی تخصصی انجام میده. ولی تو ایران به قول خودت چون کمه، یعنی من الان فکر میکنم مثلا پوزیشنینگ دیدار به عنوان یه پلتفرمی که تمام یوزر بیس مشتریای اون کسب و کارو داره، طول مارکتینگ خیلی خوبی هم خواهد بود. یعنی من الان نمیدونم آیا الان به واسطه این که همه تو دیدار هستن، آیا من میتونم به همه ایمیل بفرستم؟ آیا من میتونم به همه SMS بفرستم؟ آیا من میتونم کمپینای مارکتینگی توش ران بکنم؟ چون این اتفاق الان برای بهتر مود ما هم داره میفته. یعنی ما داریم به یه سمت مارکتینگ تول داریم میریم، یعنی یه فضاییه که تمام مشتری‌ها اونجان و به قول معروف توی این طولایی که به صورت ماهانم شارژ میکنن یا سافر از سرویس هستن، اکسپنشن و ارزش مشتری‌ها رو بردن بالاتر به مراتب، یه جایی ارزشش بیشتر از جذب مشتری جدیده. یعنی شما حتی مشتری جدیدم نگیری ولی بتونی هر سال LTV این مشتری‌ها رو ببری بالاتر و پول بیشتری ازشون بگیری، به جای اینکه با دادن سرویس‌های جدید، یعنی فیچر جدید میدی ولی بابت اون فیچره باید چارج کنی، این تاثیرش خیلی بالاتر میره. بنابراین الان به نظرت جایی رو میبینی که دیدار به واسطه این که مارکتش تو ایرانه
یه فاصله ای از پایپ درایو بگیره، یعنی کاری که پایپ درایو نکرده رو دیدار بگیره، به خاطر اینکه دیدار تو مارکت ایرانه و الان مثلا متوجهه که به خاطر اینکه مثلا یه طول دیگه مثل اینترکام، مثل سیلز فورس، چون اینا تو ایران نیست، الان به نفعشه که اینو آل این وان تو خودش انجام بده. ببین پایپ درایو هم تقریبا داره این کارو میکنه ها. مثلا الان ایمیل مارکتینگ یه دونه خریده اضافه کرده، چت بات داره، مارکتینگ سیلز اتوماسیون داره. ببین ما آره، یعنی جدا از این که حالا داریم این کارا رو میکنیم که پایپ درایو کرده، یه سری چیزها هم که مثلا نمونهش همین چیزی که گفتم، پایپ درایو تیکتینگ نداره. مثلا ما رفتیم در حقیقت زندسکو چیز کردیم، زندسکو در حقیقت بنچمارک کردیم، سادهش کردیم و اونو تو ایران ساختیم. داریم به چیزایی فکر میکنیم که به شرط اینکه اون کورولیو ما رو تحت خطر نبره، یعنی اون سیمپلیسیتی ما رو دقیقاً به خطر نندازه. الان آینده دیدار رو چطوری میبینی؟ یعنی فکر میکنی که اول از همه چنلای مارکتینگتون رو بهم میگی، به خاطر اینکه یه مقداری از اینکه چطوری میرید آیدیال کاستمر پروفایلتون رو پیدا میکنین و چنلای مارکتینگتون چطوریه، چون دیدار احتمالاً باید به صاحبین کسب و کار باید تبلیغ بشه. دقیقاً. چرا اسپانسر طبقه 16 نمیشین اول از همه؟ این سوال جالبی که الان به ذهنم رسید. میشیم حتما. ولی الان چجوری؟ آره بگو. ببین ما گفتم 500,000 نفر دارن مقالات رایگان ما رو میخونن تقریبا. تو احتمالاً کلمه ای نمیتونی، حالا کسی این کارو کرد من شاید جایزه هم بدم، که کلمه مرتبط با فروش رو سرچ کنه و ما تو صفحه اول گوگل نباشیم. یعنی خیلی جدی رو کانتنت کار جدی انجام دادیم، یعنی نه الکی کپی پیست و اینا، کانتنتی که واقعا آدما اونجا ببینید. مثلا من جاب تو بیدان کانتنت هامون این گذاشتم، کسی که کانتنت ما رو میخونه تهش هم باید اینجوی کنه هم یه چیزی یاد بگیره. یعنی این دوتا اتفاق نیفته آرتیکل پاک میشه. و یه سیستم باحال دقیقاً کانتنت منیجمنت خودمون ساختیم که تک تک اینا رو ریت میکنیم، تایم آن سایتاشو میبینیم، نمیدونم خیلی دیتیل های خیلی زیادی داره که مطمئن شیم که اون کانتنت خوبیه. بس یکی از چنل های جدیمون سئو، یه چنل جدیمون گوگل ادز. ما توی یعنی تجربه اصلا خوبی از سیستم های ادز ایرانی نداشتیم اصلا، یعنی حتی ریتارگتینگشون هم به کار ما نیومد. یعنی مثلا کانورژنشون نسبت به گوگل خیلی پایین بوده. تو بیزینس ما شاید این شکلی ها گوگل ادز. و به اضافه اینکه چنل وبینار هامون، یعنی ما آدم ها رو به شیوه های مختلف میاریم تو سوشال مدیامون، تو ایمیل لیستمون، و تهش اینا رو میبریم تو وبینارهایی که تو اون وبینارها مذاکره میکنیم، متقاعد میکنیم اونها رو. یه چنل خیلی خوبی هم که ما حالا جالب اینو بگم، من یه کتابی نوشتم، یعنی ترجمه کردم کتاب، اینم کپی کردم من، یعنی فاندر پایپ درایو یه کتاب نوشته بود، من رفتم اونو ترجمه کردم. من اصلا میدونم که آقا در این حد که مثلا فاندر پایپ درایو دوست دخترش کی بوده، نمیدونم اصلا چرا باش کات کرده، چرا باش دوست شده، چه کتابایی میخونده، اصلا چه مدلی دقیقاً فکر میکرده. این کتابه رو من ازش ترجمه کردم و این کتابم و اینجوری بهت بگم سوال، چون من کانتنت رو خیلی چجوری بگم خیلی جدی میبینم، به شرط اینکه درست تهیه بشه. من کتابه رو شاید باورت نشه 28 بار ویرایش کردم که آدمی که این کتابه رو میخونه نذاره زمین کتابه رو، یعنی اونقدر براش جذاب باشه تا ته بخونه. و سعی کردیم این کتابه رو خیلی جدی منتشر کنیم. اسم کتاب از کاریز فروش، حالا سرچ کنیم میاد. و خود این کتابه با آدما صحبت میکنه، متقاعدشون میکنه و که این ابزار CRM به دردشون میخوره و قطعاً چیزی که مثلا تو بازار ایران بهترینه دیدار، یعنی یه جورای فروشنده ما شده این CRM کتابه. من خیلی با حرفت موافقم. یعنی پس چنل کانتنت یعنی ارگانیک بذار اسمشو بذاریم، پس چنل ارگانیک یکی از پر سودترین چنل‌ها و کم هزینه ترینتون بوده دیگه. حالا البته هزینه‌ای در ساخت کانتنت با کیفیت هست، ولی کمتر، یعنی منظورم که کمتر از چنل‌های تبلیغاتی که پی می‌کنید بیشتر دارید از این کانتنت ها میارید. بله دقیقاً. آیا گوگل ادز هم خیلی خوب بوده. گوگل ادز الان گوگل ادز وضعیتش تو ایران چطوریه؟ همچنان براهه؟ آره اوکی، فقط دلار هر روز داره میره بالاتر، کاستش بیشتر میشه دیگه. بعد ببینم
چشم اندازی برای اگزیت از پایپ درایو دارین یا همین که برین توی بورس براتون کافیه؟ یعنی آیا به نظرت اکوزیشن یا یه مرجی یا خودتون حتی بخواید یه کمپانی دیگه رو اکور بکنین تو برنامه‌تون وجود داره؟ یه مثال برات بزنم. مثلا ما الان توی بتر مود، ما همونطوری که طولمون بهت گفتم میتونه جاهای مختلف جا بگیره توی بیزنس و کارهای مختلفی بیزنس رو انجام بده به خاطر اینکه جای خوبی توی اون بیزنس نشسته. مثلا من الان خودم به این نتیجه، حتی فکر کنم یه بارم با هم راجع به این قضیه صحبت کردیم که مثلا من الان میخوام به جای اینکه دونه دونه آدم هایر بکنیم و بریم یه قسمتایی رو بسازیم، بریم کمپانی‌های کوچیک‌تر رو که دارن برای خودشون جدا جدا دارن مارکت میکنن، به خاطر اینکه ما تاپ آف د فانل رو داریم و اکوار بکنیم، مرجشون بکنیم، بیاریم تو دل خودمون به عنوان یه فیچری از پروداکت خودمون رو بسازن. این برای دو تا تیم خیلی مفیده. هم ما مارکت رو داریم، اون تیم هزینه‌های مارکتینگش کم میشه، همین که دیگه از این داستان آرندی که بریم دونه دونه آدم استخدام کنیم میایم بیرون. حالا آیا دیدار تا حالا به این فکر کرده که بره با یه کمپانی دیگه که مثلا حالا من چیزی که تو ذهنم یه پنل نیک اس ام اس تو ایران اونو برداره؟ البته خب اینا تقریبا بیشتر میک سنس میکنه که کمپانی جدایی باشن، ولی آیا فکر کردید که مثلا توسط یه کمپانی دیگه خریداری بشه، یا آیا اصلا همچین پتانسیلی وجود داره، یا شما یه کمپانی دیگه رو بخرید؟ اگزیت این کمپانی چطوری میتونه باشه؟ ببین، این که بخریم که آره داریم بهش فکر میکنیم. یعنی مثلا همین سری کمپانیایی که حالا مثلا دارم میگم، یه چیزی که ما الان حتی رفتیم 2-3 بارم ترای کردیم، مثلا چت باته، کمپانی که چت باته علاقه‌مندیم بخریم. حتی الان داریم فکر میکنیم، حالا اینم بد نیست اینجا من بگم، شاید مثلا لیدی هم از توش در بیاد. یعنی دوست داریم که کسی که علاقه‌منده تو این حوزه کار کنه ما فاند کنیم و بیاد مثلا بهش دقیقاً پول بدیم که بیاد اینو بسازه و در آینده با یه مدلی با شراکت کنیم. یعنی کلا ابزارهایی که کنار CRM در حقیقت کار میکنه، آره خیلی جدی داریم بهش فکر میکنیم. و اینکه اگزیت چیه، خب گفتم یه ذره ما تو این فضا نمیدونیم واقعا. یعنی مثلا مشخصا ما تمام کارهامون رو برای اینکه تو بورس بریم انجام دادیم. یعنی اینکه توی 3 سال 2 سال گذشته مدلی که کار کردیم این مدلیه که همه چیز آماده است برای اینکه ما بریم تو بورس. ولی خیلی من الان نمیدونم واقعا که چه مدلی میشود اکسیت کرد. این سهیل چجوری پولش رو کش میکنه آخرین سرمایه گذاریش تو دیدار رو؟ سهیل؟ آها سهیل، ببین ما خب الان یعنی آخرین والویشنی که دقیقت داشتیم جذابه برای سهیل. یعنی اینکه دیگه راهش بورسه دیگه مشخصا. یعنی ما هم داریم تلاش میکنیم که اتفاقات بیفته، ولی خب دیگه اینجا ایران است دیگه. الان بیشتر افرادی که با پلتفرم دیدار کار میکنن طرف مقابل تیمای فروشن، درسته؟ یعنی به نظرم تو کانتنت، آموزش‌های کانتنتتون آموزش فروش یعنی میشه حتی داد. آره ما اصلا ببین ما هم فروشه، هم در حقیقت تیم پشتیبانیه و اصلا توی دیدار جدا از تمام کانتنت هایی که ما به شکل رایگان داریم میدیم، توی دیدار خیلی پروسه های جدی ما داریم برای برای در حقیقت آنبورد کردن آدم ها. مثلا ما یه چیزی داریم، نمیدونم یادت جیمیل وقتی اومده بود جیمیل نینجا رو داد که تو جیمیل رو یاد میگرفتی باهاش، خیلی ساده بود استپ به استپ. دقیقاً کسی که دیدار رو واردش میشه یه پروسه آنبوردینگی داریم به نام دیدار دان که طرف 7 مرحله رو رد میکنه و کامل فیچرهای ما رو ویدیویی یاد میگیره. بعد دوباره یه پلتفرم دیگه داریم که اینا همشون گیمیفیکیشنه، یعنی که آدما امتیاز میگیرن، بعد آخر هر ماه ما سکه میدیم و از این ماجراها. یه چیز دیگه هم داریم به اسم دیدارمند که هر ماه به این آدمایی که دارن، تیم هایی که با ما دارن کار میکنن، ما آموزش های نگرشی میدیم که آقا تو مثلا تو فروش باید این مدلی فکر کنی، مذاکره باید این مدلی فکر کنی. یعنی دیداردان ابزار آموزش میده، دیدارمند نگرش آموزش میده که بتونیم گفتم دیگه، چون ما جاب تو بیدان افزایش فروشه، ما باید این آدما رو توانمند کنیم دیگه. ببینم دیگه رقیب تو ایران دارین که CRM بود؟ میدونم که چند تا هستن. آره یکیش که اصلا همکاران سیستم اینوست کرده روش، یه 3-4 تا دیگه هم هستن. چیزایی که من دارم حالا اینجا اسمشون رو میارم، نمیدونم هنوز تو بازی چقدر هستن. یعنی پیام گستر داریم، سرو CRM داریم، اورست CRM داریم،
اوج CRM داریم، روش CRM بله. داریم. اینا الان همه تو بازار ایران اکتیون و آیا همتون بله. آیا کسی رو بخش‌های مختلف مارکت دست گذاشته و تفاوت اصلی این پلتفرم‌ها با هم دیگه چیه؟ نه، همه مشخصا دارن چیز میکنن، ولی ما مشخصا اسمال میدیوم بیزنسیم. یعنی ما هیچ وقت سراغ چیزا نمیریم، سراغ دقیقاً بیزنس های انترپرایز بیان سراغ ما و بهشون نمیفروشیم. مشخصا ما اسمال میدیوم بیزنسیم. چرا؟ ببین، به خاطر اینکه تو نمیتونی یه چیزی بسازی که همه دوستش داشته باشن. یعنی من اگه بخوام برای انترپرایز کار کنم، اسمال میدیوم اذیت میکنم دیگه. ما گفتم ما کلا دقیقاً خیلی ساده ایم. یعنی طرف مثلا CRM صبح میخره 8 صبح، مثلا 10 صبح آموزش دیده و از فردا داره از امکانات ما استفاده میکنه. یعنی تو وقتی میری تو مثلا لول انترپرایز، نمیدونم فرایند و اصلا ما هیچ چیزایی نداریم. ما میگیم آقا خیلی ساده ما کارتو را میندازیم. رو حساب برای اینکه بتونیم این قشر اسمال میدیوم هم به معنای مثلا تیمای فروش زیر 100 نفر، کمپانی میتونه مثلا 500 نفر هم باشه. ما برای اینکه بتونیم اینا رو راضی تر کنیم خط کشیدیم رو این انترپرایزا دیگه. ولی آیا فکر نمی‌کنی که کار درسته ها؟ یعنی کاملا به نظرم یه کار خیلی منطقی دارید میکنید که فوکستون رو گذاشتین روی بیزنسی، ولی فکر نمی‌کنین مرحله بعدی رشد دادن بیزنستون اینه که فیچر انترپرایز؟ چون فیچر انترپرایزی هم ببین نسبتاً تفاوت زیاد داره ولی جنسش یکم متفاوته. یعنی مثلا سینگل ساین آن دادن، دیتا رزیدنسی دادن، SLA و آپ تایم رو گارانتی کردن. یعنی شاید مثلا بابت یه سری سرویس های اینچنینی یا مثلا اینی که یه سری ترد پارتی ها بیان یه سری تست انجام بدن، امنیت شرکت رو مثلا تایید کنن، اون به اصطلاح لایسنسش و اینا رو بهتون بدن، نمادش رو بهتون بدن، اون وقت چون خیلی از شرکت‌های بزرگ مثلا ما خودمون، منم شخصا خیلی نمیخواستم انترپرایز ساپورت کنم، ولی دیدم فقط با زمان گذاشتن روی یه چند تا از فیچر، چون بعضی از شرکت‌ها قانونا فقط باید انترپرایز بگیرن. یعنی مثلا ما یکی از شرکت‌هایی که مثلا می‌خواستیم مثلا پایپ درایو و اینا هستن که ما استفاده می‌کنن، اصلا نمیتونستم به عنوان، یعنی حتی اگه پلن اسمال بیزنس هم براش کار میکرد، یعنی اون پرایسینگ کم هم براش کار میکرد، ولی میگفت ما به عنوان یه شرکتی که مثلا بالای 100,000 نفریم باید از سافر انترپرایز استفاده کنیم که مثلا SLA آپ تایم بهمون بده، دیتا رزیدنسی بهمون بده، سینگل ساین آن بهمون بده، انکریپشن ها و SOC 2 و اینا رو بهمون بده. واسه همین یه جورایی ما هم مجبور شدیم بریم به سمت انترپرایز که الان بیشتر درآمد ما تقریبا من فکر کنم 80% درآمد بتر مود از انترپرایزاشه، بقیه‌اش 20% که دارن ترافیک هم میارن و یواش یواش یه حالت لید مگنت هم برامون داره. یعنی حتی الان هم ما 4 تا پلن پرایسینگی داریم، به زودی پلنینگ پرایسینگ اون رو خیلی ساده میکنیم، فقط 2 تا میکنیمش، یعنی یه دونه فری خواهیم داشت، یه دونه پلن پرو و یه دونه هم انترپرایز. فکر نمی‌کنی که در آینده این چندان دور بخوای مثلا انترپرایز، حالا نه به معنی انترپرایزی که اینور خیلی میشناسیم، ولی یه سری فیچرهایی که این کمپانی بزرگتر نیاز دارن به خاطر اینکه دیتا سکیوریتیشون رو یه مقداری بیشتر گارانتی کنی بدین؟ آره، بهش فکر میکنیم خیلی جدی. ولی و مثلا ما چون الان تو پروسه ریفکتور هم هستیم، اصلا دقیقاً یه دلیلش همین ساختن یه چنین زیر ساختاییه. ولی الان تمرکز اصلی دیدار اینه که تعداد مشتریشو ببره بالا. یعنی ما توی یه بازاری هستیم که 500,000 اسمال میدیوم بیزنس هست، ما فقط 4,000 تا فروختیم. یعنی شما فکر کن چه گپ بزرگی اینجا وجود داره. به خاطر همین خیلی متمرکزیم که این کارو بکنیم. ولی آره، یعنی خیلی جدی، مخصوصا بعد اینکه این ریفکتورمون تموم شه، این امکان رو خواهیم داشت که اصلا با یه ویژگی‌های خاصی بتونیم یه سرویس هایی رو بدیم. چون ببین اصلا نکتهش هم اینه ها، مثلا ما الان یعنی خیلی، یعنی ما داریم یه مایندست رو نشر میدیم و این مایندست اینه که تو یه کار رو میتونی خیلی ساده انجام بدی. میدونین چی میگم؟ یعنی اینکه لازم نیست که من عاشق این آقای پارتو هم دیگه، اصل 80-20، من میگم حالا 90-10 95-5. آقا تو خیلی چیزا رو نمیخوای، خیلی چیزا اضافیه و این کارم کردیم. ما مثلا شرکت داریم که مثلا الان 130 تا فروشنده داره، یعنی 130 تا فروشنده با دیدار کار میکنن و خیلی عجیب. مثلا این شرکت مثلا فروش خودروه، این شرکت
داره کسی که کار میکنن کار فروش خودرو رو انجام میده. یعنی نگاه اینه که آره، یعنی خیلی میشه کارهای ساده رو، یعنی کارهای پیچیده رو با روش‌های خیلی ساده انجام داد، ولی آره داریم بهش فکر میکنیم. خب بین این اسمایی که من پرسیدم، یعنی گفتم که رقیبای شما با تو CRM، الان رهبر مشخص داره کی بیشترین سهم بازار رو داره؟ یعنی مثلا دیدی تو بازی مثلا میگی اسنپ لیدر بازیه، الان توی سهم CRM کمپانی هست که خیلی مشخصا رهبر بازی باشه؟ ببین طبق داده هایی که ما داریم، ما تعداد مشتریامون از همه بیشتره. آیا این کسایی که آیا همه CRM رو دارن فقط CRM میفروشن یا به واسطه پلتفرمی که دارن CRM هم توش گنجوندن؟ اغلب اینه که به جز CRM کارهای دیگه هم میکنند، یعنی تقریبا میشه گفت اکثرشون اینجوری هم به جز یکی دو تاشون. یعنی مثلا هم CRM طرف میفروشه، هم مثلا یه سری کارهای دیگه هم میکنه، مثلا ممکنه حسابداری هم بفروشن، نمیدونم سیستم‌های مالی هم بفروشن. یکیشون فکر کنم مال همکار سیستم فقط CRM، بقیه ولی کارهای دیگه میکنن، اون چیزی که من میدونم، ولی ما که مشخصا فقط CRM. اوکی، عالی. خب ببین همین، حالا من این بحثی که میخوام باهات بکنم الان یه مقداری علاقه شخصی خودم هم هست. گفتی که یکی از اهدافتون اینه که الان بیشتر بفروشین. ما هم الان توی بته متوظفمون هست که بیشتر بفروشیم، یعنی احساس میکنیم دیگه تقریبا کار نرم افزار هیچ وقت که تموم نیست، ولی یه زمانی بهونه‌مون این بود که این فیچر رو نداریم، اون فیچر رو نداریم، ولی الان دیگه اون بهونه رو نداریم. چجوری میخوای مارکت رو اتک کنی؟ یعنی چه گروث هکینگ هایی تو ذهنته؟ به هر حال همونطور که مثال زدی یه سری کارا رو که دارین میکنین، کانتنت که دارید درست میکنین، گوگل اد که دارین ران میکنین، چطوری اینو بیشتر هول میدی که بیشتر فروش داشته باشی؟ ببین ما یه چیزی که خیلی جدی به ما کمک کرده این پروسه ساکسس کردن مشتری است. یعنی رو این که خیلی جدی ما کار میکنیم. یعنی کسی که دیدار رو میخره، حالا جالبه یه داستان تعریف کنم باحاله. ما خب تو فروش خیلی، حالا دوستانی که تجربه تعامل با ما رو دارن اینجوریه که مثلا شما اگه دیدار رو ثبت نام کنید تو ساعت کاری، زیر 10 دقیقه بچهای ما با شما تماس میگیرن، یه فالوآپ خیلی جدی داریم. و خیلی هم همش هم باز اونجا هم همه چیز بنچمارکیه ها. مثلا ما یه قاعده فروش تو فروش داریم به نام قاعده 5 دقیقه در فروش. میگه آقا شما اگه کسی لید آنلاین میسازه زیر 5 دقیقه بهش زنگ بزنی، احتمال این که بهش بفروشی 7 برابر بیشتر میشه. 24 ساعت بگذره احتمال تقریبا نزدیک به صفر میشه. یعنی سعی کردیم همه این عدد و رقمایی که تو حوزه فروش مثلا بنچمارک شده و کار شده روش رو بیایم اینجا پیاده کنیم. بعد یه دوستی اومده بود مثلا، حالا دقیقاً بچه‌ها پیگیری کرده بودن و این خریده بود و این مدلی بود که من بخرم دیگه اینا پیگیری نکنم منو. و میگه وقتی که من اینو خریدم و 5 دقیقه دیگه بچهای پشتیبانی زنگ زدن و گفتن که قراره چیکار کنن، اصلا داشتم دیوونه میشدم که آقا من خریدم که برم از اینجا و شما تازه فروختی، داستان شما شروع شد. یعنی ما وقتی میفروشیم داستان پیگیری جدیمون بعد فروش شروع میشه. یعنی میخوام بگم این خیلی، مثلا ما الان 65% ورودیمون ریفراله. البته الان تو این استیج ما اتفاق خوبی نیستا، یعنی منطقاً باید اینو کم کنیم، ولی مشخصاً چیزی که داریم بهش فکر میکنیم که الان داریم انجامش میدیم و خیلی جدیه برای ما، شبکه نمایندگیه. یعنی خیلی جدی شروع کردیم 4-5 ماهیه که میخوایم تمام ایران نمایندگی بدیم. شبکه دقیقاً پارتنرشیپ و افیلیتورامون این چیزیه که فکر میکنم توی جنس بیزنس ما میشه گفت تنها راه اسکیله. چون ببین دیدار چیزی نیست که تو بتونی، مثلا من نمیتونم من تیم فروشمون 20 نفره، مثلا من نمیتونم مثلا اینو بکنم 50 نفر. به خاطر همین داریم یه کاری که انجام میدیم اینه که بتونیم با شبکه نمایندگی این تیم فروش 20 نفره رو بکنیم مثلا 400 نفر. این چیزی که داریم دنبالش میکنیم. ولی وقتی که ثبت نام میکنن و میگه اون تلفن رو میزنن، احتمالاً که تلفن اول تیم فروشه، درسته؟ چون هنوز که نخریده، فقط ساین اپ کرده. دقیقا. ولی وقتی پولو میدن زنگ بعدی تیم پشتیبانیه، درسته؟ یعنی اکانت اگزیکیوتیو ان که بهشون اساین شده اون پروژه و اون دو کار دارن میکنن. ببین ما هم الان این چالنجیه که من و محسنم داریم باش
یعنی حتی قبل از اینکه این پادکست هم شروع شه من یه جلسه دیگه داشتم، جلسه همین بحث صفحه پرایسینگمون بود که داشتیم عوض می‌کردیم تعرفه‌هامون رو ما هم. و ما یه قسمتی داریم بوک دمو که خب برای اینترپرایز دیل گرفتن هاست بیشتر و کمپانیایی که یه مقداری میدونی گنده ترن. این فرم چطوری کار میکنه؟ تو میری فرم رو پر میکنی، حالا بر اساس اینکه ورک ایمیل تو میزنی، ایمیل کاری تو میزنی، یا بر اساس مثلا اگه بزنی alex@shopify، خب من میفهمم که تو کمپانی شاپیفای هستی، یا اونجا ازت میپرسه که اسم کمپانی و تعداد افراد، شماره آدما رو میپرسه. اگه بزنی کمپانیت مثلا زیر 15 نفره یه فلو میفرستت اون فرمه، اگه بزنی بالای 15 نفره یه فلوی دیگه میفرستت فرمه. و منطق قضیه هم اینطوریه که اگر کمپانی زیر 10 نفره، کمپانی کوچیکی هستی، اصلا برای کمپانی من نمیارزه که من الان بخوام با تو تماس بگیرم یا به تو یه دمو شخصی بدم. برو این ویدیوی ضبط شده وبینار رو ببین. ولی اگر یه کمپانی بالای 20 نفر هستی و یه کمپانی شناسی هستی، برای من میارزه که با تو بوک کال کنم، یه تایم رو پیدا کنم و با تو بیام تلفنی صحبت کنم. یه حرف جالبی تو الان زدی، داری میگی که اگر تا یه مدت زمان خیلی کوتاهی زیر 24 ساعت بتونی با اینا تماس بگیری و باشون حرف بزنی، تا 7 برابر احتمال کانورژنت میره بالاتر. در صورتی که ما الان اتفاقا یه مقداری عجیبه، یعنی ما تا حد خیلی زیادی داریم سعی میکنیم اون افرادی که آن کوالیفایدن رو ببریم ویدیو ببینیم، بوک کال هم که باشون میکنیم انقدر تیم سرشون شلوغه که حالا یه چیزی تو هفته‌های آتی میفته. از زاویه دید تو این الان داره به ما ضرر میزنه با این حساب. یعنی ما الان حتما یه چانس خیلی زیادی رو داریم کپچر نمیکنیم، درسته؟ حتما. ببین ما 5 دقیقه‌ای که اون فروشنده ما زنگ میزنه، کار جابش اینه که ازش جلسه بگیره. یعنی ما هم دقیقاً این ماجرا رو داریم ما، یعنی اینکه لیدایی که مثلا برفرض دارم میگم طرف میخواد یک تو کاربر رو بخره، براش ویدیو میفرستیم، ولی اونی که مثلا حالا تعدادش بیشتر و حالا تو اون مدل ما تعریف شده، طرف جلسه میگیره، بعد رو اون پرزنت یا حالا جلسه دموی حضوری یا آنلاین خیلی جدی کار کردیم، کار جدی مثلا علمی کردیم که آقا تو جلسه باید طرف چجوری پرزنت کنه. مثلا دارم میگم منطقاً تو سافتور ما یا شما نباید جلسه پرزنت بیشتر از نیم ساعت طول بکشه. یعنی اگه جلسه‌ای که بیشتر از نیم ساعت طول میکشه، شما بدون که احتمالاً نمیتونی بفروشی، یعنی خیلی احتمال فروختن کمه. رو حساب رو خود اون جلسه خیلی جدی کار میکنیم که آقا بعد اینو هی مثلا اگر 5 نفر 10 نفر تو دیدار دارن جلسه میذارن، همشون تو یک فرمت جلسه میذارن. یعنی تو میتونی مثلا دارم میگم ما تو جلسات فروشمون مرحله اولش تشخیص پینه، مرحله بعدش پرزنت بای پینه، مرحله بعدش کلوزینگه. اون فروشنده دقیقاً میگه دقیقه مثلا هفته مذاکره من دقیقه‌ایه که اون پینه تموم شده وارد پرزنت شدم، اینجا مرحله کلوزینگ شروع شده. یعنی روی این خیلی کار میکنیم که بتونیم دقیقاً کانورت کنیم آدما رو و اصلا بیزنس های ما این شکلیه ها، یعنی که حتما چون همه اتفاقات اون جلسه میفته. یعنی اگه شما بتونی اون جلسه رو خوب دقیقاً یعنی به شکل درستی برگزار کنی، احتمالاً نرخ تبدیلت میتونه خیلی بره بالا. تیم فروش دیدار از CRM دیدار استفاده میکنه؟ اصلا یکی از دلایلی که ما واقعا رشد کردیم همینه. یعنی ما لباسی رو که دوختیم اول خودمون پوشیدیم. و تیم فروشتون هم راحت میتونه به عنوان یه تیم پروداکت ریسرچ بهتون بگه من همچین فیچری احتیاج داشتم یا همچین اتفاقی می‌خواستم، اینجا رو ندیدم، اینجا برای جای خالیش رو احساس کردم. یعنی تیم خودتون خیلی نزدیک به خودتون داره بهتون میگه چی بسازین. و یه چیز جالبتر، سوالی که بچهای فروش همیشه میپرسیم اینه که آقا تو 2 دقیقه میتونی بدون دیدار کار کنی؟ الان دیدار چیکار داره میکنه؟ تو فقط برو همینو به آدما منتقل کن. ببین من بیشتر دوست دارم حمید ازت یاد بگیرم در رابطه با این پروسه دقیقاً زمانی که ساین اپ میکنن و تیم فروش زنگ میزنه، چون دقیقاً این مسئله‌ای که ما داریم و خب الان هزینه بره که بخوای آدم استخدام بکنی و بخواد تلفن بزنه. یعنی تو اگر حالا مثلا به طور میانگین برای سافر ما روزی 100 تا ساین اپ میگیریم، مشتری نه 100 تا ساین اپ میگیریم که اومدن رجیستر کردن،
پروداکت رو دارن میبینن. فانلش هم داریم که چند نفری که حالا ساین اپ کردن اون پروسه آنبوردینگ رو رفتن، اون ویزا آردر رو طی کردن، چند نفرشون اصلا یک کرییت کامیونیتی کردن، کامیونیتی رو چند نفر پابلیش کردن و خیلی از این معیارا رو داریم. ولی به شدت هزینه بر است برای ما که بخوایم اکانت اگزیکیوتیو بدیم که دونه دونه به اینا زنگ بزنه. آیا شما خودتون کسایی که ثبت نام میکنن یه کوالیفیکیشن اسکوری به اینا میدین؟ یعنی اگر شما 20 نفر تو روز ثبت نام بکنن برای دیدار، آیا به هر 20 تا زنگ میزنین یا نه از این 20 تا یه سریا رو از یه توری رد میکنین، یه 5 تاشون که احساس میکنین پتانسیل داره رو دارین زنگ میزنین؟ ببین ما به همشون زنگ میزنیم، ولی مشخصا اولین زنگه وقتی انجام میشه تقریبا 40% ترش میشه. یعنی 40% لیدا یا طرف نمیدونم مثلا اشتباه ثبت نام کرده، یا طرف مثلا یک دو کاربر است و ویدیو میفرستیم. 60%شون میان توی فانال فروشمون که اینا میرن برای جلسه و پرزنت و اینا. ولی مشخصا به همشون زنگ میزنیم. و حالا مثلا شما به نظر من، حالا نمیدونم اونجا چه جوری و ایناست، از این نظر کاست و اینا نمیدونم ولی مثلا شما میتونی یه استیار داشته باشی، یعنی سیلز دیولپمنت رپ، که اون 100 تا رو کوالیفای کنه، از توش مثلا 5 تا 10 تا جلسه در بیاره و اون آدم شما فقط با اون 10 تا صحبت کنن. میدونین چه میگم؟ یعنی که یک نفر مثلا 100 تا واقعا یه نفر میتونه انجام بده، یعنی کار کوالیفیکیشنش ها ما الان همین انجام کارو بده، بعد میکنیم. آره. ما الان پشت فرم هاب اسپاته و بعدش فصل میشه به سیلز فورس و اون فرمه حالا بر اساس دامین ایمیلش، بر اساس سوالایی که جواب داده از 1 تا 10 یه امتیاز میده و ما تیم فروشمون یا اکانت اگزیکیوتیوامون فقط به کسایی که اسکور بالای 7 گرفتن زنگ میزنن. ولی من همیشه یکی از آرگومنتام اینه که داریم کلی لید از دست میدیم، چون داریم میگیم که چون یه سری کمپانی دیگه هم هستن دیگه، مثل کلیر بانک و اینا هم اصلا حالا یه بیزنس اپورتونتی خیلی خوبی که تو ایران میشه انجام بشه همین انریچ کردن دیتای مشتریاست که ما تو ایران نداریم. اینجا باز از طرف ایمیل ما میتونیم کلی انریچ کنیم. یعنی مثلا مثلا من برم توی یه سایتی ساین اپ بکنم solatbetermo.com، اگر اون شرکت داره از مثلا کلیر بانک استفاده میکنه، خیلی سریع توی CRMش داره میبینه سهیل علوی کوفاندر بترتار زندگی منو داره میبینه اونجا. میدونی حتی سرویس هایی ما اینجا داریم که حتی اگر ساین اپ هم نکنن، من میتونم بر اساس آی پی ادرس یه سری کمپانی اومدن رفتن آی پی ادرس یه سری از شرکت ها رو رفتن مپ کردن. یعنی میذاره میگه آقا امروز مثلا از شرکت اینتل اومدن رو وبسایتت، امروز از شرکت شاپیفای اومدن رو وبسایتت. از الان قبلش من آیدیا داره میده که چه تیپ کمپانیایی دارن وینز دارن چیزت میکنن، دارن حتی وبسایتت رو دارن براوز میکنن. و از این طولا زیاده. اتفاقا به نظر من یکی از چانسایی که تو ایران پیدا میشه همین سرویس‌ها تو ایرانه که مثلا انریچ کردن دیتای شرکت هاست که آقا اگه یه نفر یه پرسونلی از یه کمپانی داره وبسایت تو رو ویزیت میکنه، بیاین اینفورمیشن رو در اختیارش قرار بدی بهش و بهش بگی که آقا مثلا و حتی برای سی آر ام هم همینطور. یعنی دیدار، آیا وقتی توی نفر تو دیدار ثبت میشه دیتای مثلا الان من میام به عنوان یه دیتا اینتری، کسی که داره با سی آر ام دیدار کار میکنه میاد میزنه سهیل علوی توی CRM دیدار. آیا سهیل علوی پلتفرم دیدار میره از یه جای دیتا بکشه بیرون که سهیل علوی کیه که به اون طرف بیشتر نشون بده، یا طرف باید بره خودش جدا گوگل کنه ببینه سهیل علوی کیه؟ ببین نداریم این زیر ساختایی، مثلا پایپ درایو داره اینو دیگه، ما یه چنین زیر ساختایی نداریم. الان یه دونه هست رسمینو که این یه سری دیتای سهامی شرکت ها رو اینا رو میده. متاسفانه چنین زیر ساختای داده ای اصلا کلا کمپانی لید جنریشن ما تو ایران نداریم و اینم جای خوبیه. مثلا هم کسایی که مثلا دنبال ایده هستن، به نظر من خیلی میتونه اتفاق خوبی باشه این. به خاطر همین نه، ما چیزی دیتای خاصی نمیدیم و طرف، ولی این امکانو داره که طرف رو اسم کمپانی کلیک کنه در دیدار، در راستای همون سیمپلیسیتی کلیک کنه و بره و دقیقاً اونو تو گوگل ببینه که چه اتفاقی داره میفته. دیگه چه کار گروث هکینگی انجام میدین که فکر میکنی به درد مثلا کسایی که توی همین حوزه شما هستن دارن کار میکنن کار میکنه؟ یعنی آیا همچنان
هزینه میکنی بیشتر روی کانتنت درست کردن؟ یعنی کدوم چنل ها رو الان بیشتر اکتیو میکنی حالا که هدف فروش تو بالاتر دارین؟ ببین الان خیلی جدی ما یه کاری که شروع کردیم بحث وبینار هاست. کلا تو جنس بیزنس های مثل ما به نظر من یکی از روش های خیلی خوب فروش وبیناره که ما خیلی داریم خیلی جدی، مثلا من همین فکر کنم مثلا یه 20 روز دیگه من یه وبیناری داریم، تارگتمون اینه که 5000 نفر لایو تو وبینار شرکت کنن. یعنی داریم کار میکنیم که اتفاقی بیفته. بعد نمایشگاه ها رو خیلی جدی شروع کردیم به شرکت کردن. مثلا ما سال دیگه پلن شرکت توی 30 تا نمایشگاه رو داریم. یعنی تقریبا هر نمایشگاهی تو تهران برگزار میشه شرکت خواهیم کرد. یعنی اینجا هم خیلی فضای خوبیه برای بی تو بیا. ولی کلا من اینم حالا بگم شاید به کار تو هم بیاد. ببین کلا من این تفنگای شکاری رو دیدی که مثلا طرف وقتی حالا من خودم مخالف شکارم ولی این ساچمه که باز میشه دامنه بزرگی رو میگیره و اون طرف مثلا اون کپکر رو میزنه، حالا کار خیلی زشتی هم میکنه. ولی کلا میخوام بگم تو فروشم شما باید ساچمه های زیادی رو پرت کنی به اون لیده. مثلا ما سیلز اتوماسیون جدی داریم، یعنی طرف وقتی که ثبت نام میکنه تو دیدار، توی جرنی مثلا 10 روزه ایمیل مثلا براش ارسال میشه، SMS ارسال میشه، بعد نمیدونم هدیه بهش میدیم، بعد نمیدونم مثلا ما یه چیزم حالا بگم اینم سوید خیلی شاید به کارت بیاد. منم هم سرعت تبدیل شما چقدره. ما قبلا توی دیدار آدم‌ها رو 3 ماه پیگیری می‌کردیم، بعد رفتیم بررسی کردیم دیدیم که آقا آدم‌ها تهش مثلا 90% آدم‌ها توی 15 روز کانورت میشن و اومدیم این 3 ماه رو کردیم 24-5 روز. همین تغییره باعث شد که یهو پرفورمنس تیم فروش ما 2 برابر بشه. یعنی قبلا اون تیم فروش ما داشت رو لیدای کار میکرد که قرار نبود بخرن، یعنی 2/3 لیداش کسایی بودن که نمیخریدن و مثلا ما روز 28 با آدما تماس میگیریم و میگیم آقا ما دیگه شما رو پیگیری نمیکنیم، اگر شما دقیقاً دوست داری که دیدار رو داشته باشی امروز روز آخریه که من تو رو پیگیری میکنم. یعنی حالا بیا این شماره تلفن ما، این نمیدونم کانتکت ما، دوست داشتی خودت تماس بگیر. و خیلی جالبه که حالا یه سری همون تو اون نقطه کانورت میشن. میخوام بگم این طراحی این پروسه اینه که سهیل علوی با ایمیل من میاد دیدار میخره، نمیدونم سهیل پیربسامی نازنین با SMS که نمیخره، اونو باید به زور ما بفروشیم بهش. مثلا میاد تو جلسه بهش میفروشیم، یکی دیگه مثلا با SMS میخره، یکی دیگه مثلا با اون تهدید آخر جرنیمون میخره، یکی دیگه نه مثلا باید وایس هی ایمیل های ما رو بگیره، هی مثلا بفهمه که آقا این به دردش میخوره اونجا میخره. خلاصه کسی که میاد ببین من اینجوری بگم به سوال به بچه‌ها من میگم کسی که میاد یه ایمیل ما رو، یه مقاله ما رو میخونه، یه کتاب ما رو دانلود میکنه، یه روزی قرار از ما بخره. حالا این ممکنه 2 سال دیگه باشه. کاملا با حرفت موافقم. ما هم از این کار خیلی میکنیم. آخه یه سختی کاری که داره اینه که این کتابی که داری راجعش صحبت میکنی، این مقالاتی که داری صحبتش میکنی، اینا معمولا میفته تو کاتگوری تیم مارکتینگ. یعنی تو از تیم مارکتینگ میخوای که بری بلاگ بنویسن، بعد تیم مارکتینگ هم احتمالاً میره با یه کارتی کمپانی کار میکنه که مثلا کارش کانتنت نویسیه، بعد یه مقداری از اون حالت واقعی میاد بیرون این کانتنته، چون شده یه متریال مارکتینگی، میدونی. بنابراین من میخوام حالا تو خودت گفتی که رفتی کتاب مثلا پایپ درایو سی پایپ درایو مثلا خودش کتاب نوشته، اون رو رفتی اونم مثل اون ترجمه کردی، ولی چطوری این کانتنت ها رو آماده میکنی؟ یعنی جزوی از فانکشن تیم مارکتینگ داره حساب میشه کسایی که دارن این مقالات و آرتیکل و بلاگ ها رو مینویسن؟ چون اون فرد خیلی باید کوالیفاید باشه که همچین چیزی رو بنویسه. یعنی باید هم قلم خوبی داشته باشه، هم باید علم خیلی خوبی داشته باشه، هم باید خیلی استوری تلر و سخنور خیلی خوبی باشه. و تو نمیتونی یه نفر مارکتینگ پیدا کنی که بتونه یه همچین خصوصیات داشته باشه که بتونه یه کتابی بنویسه. حالا درسته تمام این طول چت جی پی تی و اینا هست، ولی انگار آدم احساس میکنه باید از سمت فاوندر کمپانی همچین مطلبی بیاد بیرون. ببین ما خیلی کارهای جذابی تو کانتنت داریم میکنیم. البته خب ما یه مسئله شما رو نداریم، ما ترجمه خیلی جدی ترجمه میکنیم. یعنی بر اساس اون کیوردهایی که مثلا هدف گذاری کردیم میریم ترجمه میکنیم. ولی مشخصاً ما هفته یه ایمیل میفرستیم
که اون ایمیل یه کانتنت توشه. خب و من این ایمیل، ما یه خبرنامه‌ای داریم سوال 200,000 نفر توش عضوان و تقریبا 10-11 سال ما ایمیل میفرستیم و یک شنبه ساعت 9 صبح این ایمیل ارسال میشه. هنوزم که هنوزم اون ایمیل خودم مینویسم، یعنی مشخصا اون همون ایمیلیه که دقیقاً اون چی میگم بهش، اون قلاب ماهیگیری هست که باش ماهی میگیرن، اون یعنی مگنت اصلیه اونجا اتفاق میفته. یعنی بیشتر اون کانتنت هایی که تیم مارکتینگمون تولید میکنه توی سئو آدما رو میگیره. هر کدوم از کانتنت های ما حالا اینم بهت بگم، ما کلا بنچمارکمون توی کانتنت هاب اسپاته. هر کانتنتی که میاد یه کتاب مرتبط باش داره. ما 100 تا کتاب داریم که خیلی بهش نزدیک اون کتابه. مثلا دارم میگم اگه شد تو زدی استخدام تیم فروش، میری داخل یه کتابی هست که کتاب اینه مثلا چطور تیم فروش حرفه‌ای بسازیم. یعنی آدمه تبدیل میشه به اون لیدی که میاد تو خبرنامه ما. اون یک شنبه ها که ایمیله که میره که قراره که اون نیاز آدم رو ایجاد کنه، اون چیزی که خودم مینویسم، اونو هیچکی نمیتونه بنویسه. یعنی من فکر میکنم که تا ابدا باید خودم بنویسم. حالا این نکته که راجع به وبینارم گفتیم، ما هم گفتم دیگه، ما هم الان رسیدیم به همین مرحله. یعنی ما الان توی این فرم بوک دمو رو که میزنن یه سری از افراد رو ما میفرستیم، اگر بالای 20 نفر باشن، کمپانیشون کمپانی بزرگی باشه، صاف که میرن بوک دمو با اکانت اگزیکیوتیوا. اگه نه ما میفرستیمشون تو وبینار. حالا ما شروع می‌کردیم وبینار را کردن. مثلا ما 2 هفته یه باری وبینار داشتیم و بعد من همیشه با تیمم اینطوری بودم که آقا شما چرا هر بار دارید وبینار ران میکنید؟ میدونی چون وبینار الان نمیدونم دیدی یا نه، الان نصف این طولای وبینارهایی که میبینی مثل ای وبینار و اینا، تو اینو شاید اگه داری نمیکنی فکر کنم شما هم این کارو بکنی خیلی براتون جذاب باشه. ببین یه بار یه ویدیوی ریکوردد شده درست میکنی از وبینارت، خب، و اون ویدیو رو میذاری بالا، ولی کاملا تمام پروسه‌ای که انجام میشه پروسه من تصویر داره عوض میشه و تهران رو دارم میبینم. نه این ببین دیگه، تهران رو ببین، الان منم میبینی. خب بگو تو. آره چقدر خفن، چقدر درون بیشیکیه یا شیکاشو گرفته چیز این. آره خیلی. آره دی جی آی دیگه، دی جی آی. ببین مثلا اینو داشتم میگفتم، روی چیز که میری وبیناره رو که ریکورد میکنی، وبیناره رو یک بار میذاره، ولی محیط وبیناره رو طوری برات طراحی میکنی که انگار وبیناره لایو. یعنی همونجور که تو رجیستر میکنی بهت حتی تایم اسلات میده، میگه کانت داون هم میده، میگه آقا یه وبینار دیگه یه ساعت دیگه شروع میشه، میخوای وبینار پس فردا رجیستر کن، پس اون فردا رجیستر کن. اول این حس و حالو بهت میده که وبینار لایوه. خب نکتهش چیه؟ نکتهش اینطوریه که وبینار لایو میشه و تو هر روزی که بخوای، یعنی تو خوابم هستی وبینار داری. نکتهش ولی نکته جالبش چیه؟ نکتهش اینطوریه که چتش ولی چت واقعیه. یعنی وبیناره لایو شده، مردم هم دارن نگاه میکنن، همونجا هم دارن سوال جواب میکنن. تو تیمت میتونی واسه رو اسلک سوالا رو لایو ببینه و همونجا تیم ساپورت تو میتونه لایو جوابشون رو بده. این اتفاقی که میفته اینه که هر بار نمیخواد لایو تو هی بری جلو دوربین واقعی بری پرزنتیشن انجام بدی. اون قسمت چتش که نیاز داره ریل تایم باشه و سوالای ملت رو جواب بده و با آدما بخوای بک اند فورت بکنی، سلام احوال پرسی بکنی، اون قسمت چت لایوه. اونو میتونه تیم ساپورت، حتی اونم میتونی بات بذاری ها، ولی تیمت میتونه بشینه تو اسلک جواب سوالای مشتری‌ها رو بده و تو همش میتونی وبینار آن ریپیت، وبینار آن اسکیل داشته باشی. یا مثلا 50 نفر 100 نفر بیان تو وبینارت، تو یه بار ریکورد، حتی بعضیا خیلی مثلا با نمک بازی هم در میارن امروز چند نفری حالتون چطوره، یعنی تو اون ویدیو ریکوردد شده هم این حسو بهت میدن که لایو بوده. ولی ما داریم خودمون از این سرویس الان استفاده میکنیم، تو همین هفته هم لایوش میکنیم. به نظرم شما اگه میخواین وبینار ران کنین، به جای که هر بار لایو بخواین داشته باشین، چون من خودم همیشه ادعام این بود، محسن به من اینطوری که بیا 3 4 5 تا اول دستی انجام بدیم، بیا دستمون، بعد میایم اون کارا رو انجام میدیم. منم یه لیوان آب بزنم. این خیلی جذابه، ولی فکر کنم ما چطور میتونیم استفاده کنیم؟ تو ایران هست؟ آره ای وبینار فکر کنم مال ما ای وبیناره. بذار الان یه دقیقه همین الان تو استکم نگاه کنم مطمئن شم طولش کدوم بود. ببین من اینجا شیر اسکرینمو بزنم. ببین ما اینجا حتی حالا اینو هنوز ما لایوش نکردیم، ما اینجا یه بوک دمو داریم
که میان فرست نیم لاست نیم و بیزنس ایمیلشون رو میزنن و بر اساس حالا یا بیزنس ایمیل یا کامپنی سایزشون ما اینا رو اسکور میدیم بهشون. اگر اسکور اینا پایین باشه، یعنی نیارزه که بخوان با تیم فروش ما صحبت بکنن، ما اینا رو میاریم اینجا. میگم هنوز لایو نشده، امیدوارم محسن خیلی دستش نزده باشه کار بکنه. این روی ای وبیناره که میاد اینجا بهتر مود لایو دمو، اینجا راجع به دمو صحبت میکنه، میگه آقا یه دمو بوک کن باش، میدونی. و اینجا چوز سشن ها رو میبینی، اینجا حتی به جبر میگه آقا این تو این روزا ما وبینار داریم، ولی همه این وبینار اتوماتیکه. حتی مثلا من میتونم بگم مثلا میگه today at 4 p.m. Eastern time، یعنی مثلا چند ساعت دیگه. خوب، خیلی خوبه. آره بعد نگاه کن مثلا میگه next session starts in 2 hours 51 minutes، یعنی قبل از این که اصلا، یعنی داره این حس لایو بودن رو بهتون داره نشون میده، میدونی. حتی یه دونه نو هم داشت، من محسن گفتم نو رو بردار، یه خیلی رندوم، احتمالاً همین الان بزنی همین الان بیاد. ولی اتفاقا حالا نگاه، من تودی رو که میزنم ساعت 4 پی ام، رجیستر نو رو که میزنم دیگه، اینجا فرم و اینا رو که پر بکنم بزنم، هم برام گوگل کلندر میشه، میره تو کلندرم، هم میری تو واقعا وبینارش شروع میشه و سلام علیک میشه و چتش ریل تایمه. ولی چتش ریل تایمه، بچه‌ها هم تو اسلک یا هر طولی که بخوای میتونی وصل کنی، همونجا هم دارن جواباشو میدن و خیلی روش خیلی خوبیه برای لید گرفتن. من حالا دوست داشتم الان همینجا نشون بدم، ببینم بذار ببینم میتونم نشون بدم خودش چجوریه. آره بیا توش هم بهت نشون بدم. اصلا این مثلا مال این مثلا الان مال یه کمپانی شد. من آره الان میارم. این مثلا یه کمپانی دیگه است، این مثلا رجی هم از ای وبینار استفاده کرده. مثلا فرض کن من همین الان زدم بیام تو، خب این تاریخ داره و زده 2 دقیقه دیگه شروع میشه وبینار، 3 دقیقه دیگه شروع میشه، میای تو اینطوریه. این ولی لایو چتشو خاموش کرده مثلا، میبینی مثلا پول و اینا این بغل برات میذاره. خیلی جالبه. آره خیلی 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 طول خوبیه برای اینکه آن اسکیل بتونی وبینار ران بکنی. من فکر می‌کنم اینم برای شما جالب باشه اگه بخواید این کارو کنید. تو فارسیش هم مرسی، حتما استفاده. آره چون من همیشه تیمم میگفتم این همه افورت میذارین، مثلا 10 نفر 20 نفر میخوان بیان هر روز یه وبینار لایو نمیتونین بذارین، یه بار درست ریکورد کنین اون رو هر بار خوب پخش کنین. ولی مثلا دیگه تکنیکاشو نگاه بکنیم، مثلا خیلی از اینا که من دیگه، چون من که دیگه میرم برای تولای مختلف ساین اپ میکنم، من که میدونم لایو نیست، ولی قشنگ مثلا وای میسن اینجوری که آقا بذار 5 دقیقه وایسین تا همه بیان، بعد الکی مثلا میگه تو چطوری جیمز، تو چطوری جیسن، مثلا میدونی یه کم این فازه رو میدم. ولی واقعا هم اشکالی نداره که لایو نیست. یعنی مثلا بعضی موقع شاید این سوال اخلاقیش مطرح بشه، چت واقعیه که داری میپرسی، چون تو قرار نیست تو ویدیو واقعی که بشی با دونه دونه آدما حرف بزنی وقت همه رو بگیری. چت مهمه که چت رو داری ریل تایم جواب میدی. نه خیلی چیز خوبیه، خیلی حتما منم استفاده، یعنی میرم سراغش که ما هم استفاده کنیم، چون ما هم همین داستانو داریم که کلی وبینار میذاریم و اینا. مخصوصا ببین اصلا کلا شما، حالا ما اینم داریم، ما یعنی ببین شما حالا ما کلی وبینار میذاریم که دقیقاً آدما رو جذب کنیم، ولی اون وبیناری که قراره کانورت کنه 1-2 تا وبینار بیشتر نیست. یعنی تهش یه وبینار با یه سناریویی طراحی شده که اون کانورتر رو انجام بده. حالا جالبه بدونیم مثلا ما الان یه پروسه‌ای رو شروع کردیم، توی 1 سال آینده 100 نفر آدم، به کمک 100 نفر آدم 100 تا سابجکت جدی و وبینار برگزار می‌کنیم. 100 تا آدم کار درستا، یعنی مثلا همین سری اولش از هفته دیگه شروع میشه، در حوزه رضایت مشتری 10 تا آدم کار درست میان 10 تا وبینار باحال میذارن، برای اینکه در راستای همون چیزی که ما می‌خوایم مهارت‌ها رو افزایش بدیم. اینا هم خیلی حالا توی به ما کمک میکنه. آره عالی عالی. دیگه چه چنل‌های مارکتینگ دیگه ای تو ذهنت هست بشه این پروداکت‌ها رو فروخت به نظرت؟ ببین تو ایران ما چیزی هم که حالا یه ذره جدی‌تر داریم میریم سراغش، اینستاگرام هم تو ایران خیلی قوقا میکنه. یعنی اینستاگرام هم خیلی، اصلا من اینجوری بگم، مثلا تو اگه 1000 تا فالوور توی مثلا توییتر داری و 1000 تا تو لینکدین و 1000 تا تو اینستاگرام، اگه یه کمپین ران کنی تو اینستاگرام، مثلا دارم میگم 10 نفر میخرن، تو لینکدین 3 نفر میخرن، توییتر احتمالاً هیچ کی نمیخره.
یعنی این شکلش این شکلی ها. اینستاگرام تو ایران خیلی خوبه، ما هم داریم یه سری کارا روش انجام میدیم. ولی چیزی که حالا سپیدارم این شکلیه ها. سپیدار تو ایران کلا با چنل نمایندگی فروخته. به نظر من شما هم بد نیست که بهش فکر کنید. به افیلیت و نمایندگی میتونید خیلی فکر جدی بکنید. مثلا میلرلایت کاری که با ما کردیم بود که اومد ایران به ما داد، یک کامیشن خوبم به ما داد و ما رفتیم اینجا ساختیم. اینم بد نیست که شما بهش فکر کنید که برین توی کشوری و یه پارتنر پیدا کنید و کل دقیقا فروش این کشور رو بهش بدین. چون میدونی تو بحث نمایندگی هم واقعا دوباره ساکسس کردن اون نماینده مهمه ها. یعنی ما مثلا تو این جرنی نمایندگی که داریم میریم جلو، مثلا 5 تا نماینده اول رو واقعا داریم میریم تو، یعنی آدم میفرستیم براشون بفروشن. یعنی نماینده قشنگ تجربه کنه که چقدر میتونه دیدار درآمد داشته باشه. من فکر میکنم شما بد نیست بهش فکر کنید. ما پارتنرز پروگرام داریم. حالا تو ایران به خاطر تحریما من نمیدونم شما چه جوری مثلا میتونید. من یادم حتی خیلی از قدیما مثلا این رپید شیر رو خیلی اینطوری پول در می آوردن از این سایت های رپید شیر و زیپی و نمیدونم این داستانا. ولی توی ایران حالا به خاطر تحریم‌های مقداری سخته. طولای ما هم مثلا طول بترمون هم برای ما خب پارتنرها خیلی جواب میدن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه طول ما رو شاید خیلی خود بیزنس مستقیم از ما نخره. یعنی اونا یه آیتی دیپارتمانی دارن که مثلا وظیفه‌شون اینه که برن مثلا روی وبسایت مارکتینگشون یه کامیونیتی اضافه کنن. اون شخص باید بیاد انتخاب بکنه که از بترمود استفاده کنه، نه صاحبین کسب و کار به صورت مستقیم. ما از این کیس‌ها هم زیاد داریم. واسه همین مثلا ما تو وبسایت خودمون هم پارتنرز پروگرام خیلی قوی داریم، افیلیت پروگرام خیلی قوی داریم که رو اونها هم داریم خیلی مانور میدیم. همین. حالا به عنوان سوالات پایانی، بزرگترین درسی که تو از این مسجد گرفتی که تا الان یادت بوده چیه؟ تمرکز. یعنی خیلی جدی. مثلا ببین نکته چیه؟ من میگم تمرکز مثل 7 خان رستمه. تو خان اول رو رد میشی و میگی تو من یه آدم خیلی متمرکزم رو کاری که دارم میکنم. بعد که میری مثلا نگاه میکنی و اینا، بعد میبینی که بابا اصلا تو اصلا آدم متمرکزی نبودی. به خاطر اینکه دقیقاً نمیدونم 2 ساعت که در هفته فلان کار انجام میدی، 3 ساعت فلان کار انجام میدی، نمیدونم 1 ساعت فلان کار انجام میدی، بعد خانه بعدی وارد میشی یهو دوباره میبینی که نه مثلا یه سری کارا انجام میدی که متمرکز نیستی. و واقعا من اینو یاد گرفتم. یعنی من آدمی بودم که این ویژگی رو نداشتم و الان واقعا من همیشه میگم الان از من سوال بپرسی که چیکار میکنم، یا خوابم، یا روی دیدار کار میکنم، یا با خانواده و دوستان و ورزش و اینا هستم. یعنی از این 3 تا حالت خارج نیستم. یعنی میخوام بگم یه جورایی اجبار کردم که این اتفاق بیفته و منشأ خیلی اتفاقات خوبی بود. یعنی اینکه قبلش من خیلی چیزا رو نمیدیدم و این تمرکزه باعث شد که خیلی چیزا رو ببینم و همه چی تو جزئیاته. مثلا من نمیدونم این چیزایی که میگن آقا مدیران نباید میکرو منیجمنت کنن، مثلا نمیفهمم این حرف. یعنی همه اتفاقات تو جزئیاته. یعنی که من به این معنا که من خودم هفته باید 1-2 تا وایس های بچه‌ها رو گوش بدم که چجوری پرزنت میکنن توی بحث فروش، پشتیبانی. مثلا مشتری ناراضی تو دیدار، اگر مشتری ما چون خیلی کم مشتری ناراضی داریم، ولی اگه مشتری داشته باشیم که شاکی و ناراضی باشه، من حتما باش صحبت میکنم. یعنی همیشه میگم مشتری ناراضی نعمت کسب و کاره. یعنی پروداکت منیجرهای حرفه‌ای رایگانن. روی حساب این تمرکز خیلی درها رو برای آدم باز میکنه دیگه. آره من خیلی با حرفت موافقم و خنده‌داری قضیه اینه که ما یه سری آموزه‌های بیزنسی گرفته بودیم، مثل اینکه مثلا مدیر عاملا و افرادی که توی هایرارکی کمپانی بالاترن باید رو کارهای بزرگتر تمرکز کنن و دلیگیت کنن، این کار رو بدن پایین‌تر. بعد هرچی جلوتر میری میفهمی که اتفاقا برعکس. توی این یه مصاحبه هم بود توی با پادکست داشت با A16Z با اندرسون هوروویتز داشت صحبت میکرد و اندرسون هوروویتز که اسم خود کمپانیشونه، با اندریسن داشت صحبت میکرد. بعد ازش پرسیده بود که ایلان ماسک چجوری کار میکنه که بقیه کمپانی‌ها نمیتونن کار بکنن مثل اون. و اتفاقا نکته‌ای که داشت میگفت همین بود. میگفتش که تو تاریخ اگه نگاه بکنید تعداد کمپانیایی که
آدمایی که شبیه ایلان ماسک کار میکنن خیلی کمه. مثلا هنری فورد یکیش بوده، خود ایلان ماسک یکیشه، و میگفت انقدری اینا در جزئیات غرقن و همه جزئیاتو در جریانن، اینه که کمپانی رو یک نفری تو کمپانی هست که از همه جیک و بم کمپانی در حتی ریسرین قسمت اجزاش که چجوری کار میکنه در جریانه و یه نفره در حواسش به همه جای کمپانی هست. و از این آدما ما خیلی کم داریم که بتونن تمام تمرکزشون رو با اینکه نگران دارن ولی حواسشون به همه جای کمپانی هم باشه. یکی این نکته بودی که همین بحث تمرکز که داری میگی، یعنی مثلا اون جانی آیو هم که یکی از طراحان اپل میگفتش که یکی از سوالاتی که استیو جابز از من میپرسید میگفت امروز به چند تا ایده نگفتی. یعنی تعداد ایده هایی که بهشون نگفتی خیلی مهمتر از یعنی باحال نیست بگی من این کارو کردم اون کارو کردم این کارو کردم. بعد بیا بگی آقا من رو یه دونه کار فوکس کردم و اینم تا آخرش بردمش جلو. توی این بحثی که امروز با هم داشتیم سوالی بوده که دوست داشتی راجعش صحبت بکنیم ولی من ازت نپرسیدم؟ ببین خیلی میشه حرف زد. حالا یعنی الان حالا بگم سوال خاصی به ذهنم نمیرسه، ولی چیزی که من میخوام دوباره تاکید کنم این فروش خیلی جدیه. یعنی اینکه اصلا شما به من خیلی الان نگاه کن، مثلا اصفهان به گزش معروفه به خاطر اینکه یه فروشنده خوب بوده اونجا رفته گز فروخته و تبدیل کرده اصفهان به قطب گز ایران. نمیدونم یه آدمه اومد یه بومگردی تو یکی از روستاهای ایران راه انداخت و الان ما هزاران بومگردی تو ایران داریم. این که یعنی ما به این ماجرا فکر کنیم خیلی میتونه حداقل کشور ما رو تغییر بده ها، چون به این توسعه پایدار ایجاد میکنه. یعنی من اگه کمک کنم که یه آدمی تو زاهدان خوب بفروشه اون مهاجرت نمیکنه بیاد تهران. اگه یه آدمی توی نمیدونم تبریز، ارومیه، اصفهان تو شهرهای مختلف ایران خوب بفروشه، مرحله اول فروش داخل ایرانه. مرحله بعدی همون کاری که علی بابا برای چین کرد اینه که اینا بتونن به دنیا هم بفروشن. یعنی این میتونه مرحله بعدی باشه. من با حمید محمدی خب دوست خیلی نزدیکی ما هم صحبت می‌کردم، میگفتم واقعا شما این بخشی که دارین کمک میکنید که آدم از جای ایران بیان و تو پلتفرم شما بفروشن خیلی اتفاق جذاب و هیجان انگیزیه. یعنی که دیجیکالا خیلی کم در مورد کارهایی که کرده میتونه صحبت کنه یا صحبت کرده. خیلی کارهای بزرگی کرده. یعنی که شما خدمتی که دیجیکالا و اسنپ و امثال هم دارن به این کشور میکنن آدما نمیبینن، فقط حالا مثلا میرن نمیدونم یه اتفاق میفته میان توییت میزنن مثلا نمیدونم فلانی گند زد و من اونقدر ناراحت میشم از این توییت ها که آقا مثلا به خاطر یه راننده تو میای کل اسنپ رو میبری زیر سوال. اینا خیلی جدی دارن به این کشور کمک میکنن. ببین هم دارن مالیات میدن، هم دارن روابط بین فروشنده و خریدار رو عادلانه میکنن و رگوله میکنن، هم نمیدونم دارن شغل باحال ایجاد میکنن، هم دارن نمیدونم میدونی اصلا خیلی به نظرم اتفاقات خوبی داره میفته اینجا. و همه اینها زمانی اتفاق میفته من بتونم بفروشم قویشم، بزرگتر کنم دوباره بفروشم. میخوام بگم شاید مثلا حالا یه زمانی در آینده بتونیم مثلا یه بار بشینیم صحبت کنیم فقط در مورد فروش. یعنی اینکه خیلی هیجان انگیز و جذابه. همین هنری فورد یه سیلز فورس یه ویدیو داره از هنری فورد تو سایتش هست. اولش همین جمله رو میگه آقا تا زمانی که نفروشی چی اتفاق نمیفته. یعنی خیلی حالا بد نیست اینو ببینی، اگه دوست داریم میخوای بیاریم ببینیم. آره من اتفاقا تو پی بی اس نشستم داکیومنتری هنری فورد کامل نگاه کردم راجع به فروش که داری میگی. ببین اگه اینو باز کنی تو سیلز فورس یه لحظه اینو استوری آف سیلز رو سرچ کن. سیلز فورس اگه شیر کنی من ببینم باحاله. الان استوری آف سیلز یعنی توی چیزه تو سایت سیلز فورسه. اوکی. تو یوتیوب بزنم منظورم اینه. فکر کنم تو خود وبسایتش هم هست اگه اشتباه نکنم. اولش گوش کن. همین جمله اولی که سیلز فورس چیز داره هنری فورد داره، این صدای هنری فورد که میگه آقا هیچ اتفاقی نمیفته مگه اینکه فروش اتفاق. The first thing I want to sell you men and women tonight is basic and fundamental. Unless you and I, those of us engaged in selling, understand what we do and understand it in terms of others than ourselves, we will never do it well.
we will always be vulnerable. Nothing happens until somebody sells something. و خیلی هیجان انگیزه. یعنی مخصوصا مثلا تو الان بهتر مودو ساختی، اینکه آدما رو قانع میکنی که پول بدن بابت چیزی که تو ساختی، خیلی هیجان انگیزه. میرم الان میشم نگاهش میکنم فاز گرفت. ببین فکر کنم آخرش به یه جنبندی خیلی خوبی رسیدیم و چون من تو هر بار که داشتم این مسیر آنترپرنورشیپی رو طی می‌کردم، هر بار یه جادیه دوزاری افتاد. یه جا مثلا بحث این بود که آقا software is everything، همه چی نرم افزاره، پلتفرم خیلی خوب بسازی، پروداکت لد باشی، خود پروداکت با کیفیت خودشو میفروشه. بعد همینطوری هر بار تیم پشتیبانی مهمه، همه چی مهمه ها، یعنی همه چی مهمه، ولی واقعا همه اینا تا نفروشی اصلا مهم نیست و فروش it takes care of everything. یعنی ما خودمونم همین الان ببین مثلا الان تعداد اتفاقاتی که تو کمپانی من توی بهتر مود افتاده، تعداد اشتباهات، تعداد تغییرات، تعداد جابجایی که کردیم خیلی زیاد بوده و تنها دلیلی که مثلا ما هنوز زنده ایم و رو پا به خاطر اینکه فروش داشتیم و ما اگه فروش نداشتیم هر کدوم از این اشتباه ها ما رو اپا در آورده بود تا الان. میدونی و به نظر من میدونی مثل چی میمونه؟ مثل حتی توی فوتبال گل به خودی زدنه، ولی اگه اون بازی رو ببری کسی یادش نمیاد که حالا گل به خودی زدی، یه سوتی هم دادی، اون اشتباه رو کردی. همه چیزو پوشش میده دیگه، همه خطاها رو پوشش میده. آره، یعنی به نظر من آنترپرنورها، فاوندرها، ما خیلی مخصوصا که این دنیای سافت‌ور و استارتاپ و اینا بیشتر با دنیای نرم افزار گره خورده، تو طرز تفکرش همش بچهای اینتروورتی ان که دوست دارن بشینن تو خونه سافت‌ور بنویسن، به سلز خیلی دقت نمیکنن، ولی در آخر همش فروشه. البته خب یه مقداری هم مثلا وقتی نگاه میکنی بیشتر سی او آی بزرگای کمپانی، حتی کمپانی نرم افزاری هم بیشتر از چیز اومدن دیگه، از سلز اومدن، که حالا استیو جابز هم میگفتش که آقا مثلا یا ایلان ماسک میگه دیگه، یا آقا اصلا ولی سی او نباید از فروش بیاد، سی او باید از تیم انجینیرینگ و پروداکت باید بیاد، ولی تیمای انجینیرینگ و پروداکت انقدی باید تو فروش خوب بشن. حالا فروش هم نه معنی فروش سافت‌ور، فروش یعنی تو اصلا کمپانی تو بتونی، یک کتابی از سیلز از اوریثینگ هم تو همون مایه هم هست، اینم همینه. آقا تو آدم میخوای هایر کنی، باید کمپانی تو بتونی بفروشی، سافر تو میخوای پول دری باید بتونی مشتری بفروشی، میخوای اینوستور بگیری باید به سرمایه‌گذارا پروداکت تو بفروشی، یعنی همش میشه فروش و آخرش باید واقعا فروشنده‌های خوبی باید داشتیم دیگه. دقیقاً. حالا یه چیز جالب، یه داستان جالبم تعریف کنم. ما خب تو این آکادمیمون دوره فروش برگزار میکنیم دیگه. اینم رفتیم بنچمارک کردیم از مدرسه بیزنس اسکول چیز دنبال دانشگاه نورثوسترن، بیزنس اسکول معروفه، چی بود اسمش؟ بیزنس اسکول کیلاک. یعنی اومدیم این دوره فروشش رو بنچمارک کردیم، اونو داریم برگزار میکنیم. یه خانومی اومده بود، منم تدریس میکنم اونجا یه درسشو، بعد یه خانومی اومده بود از فکر کنم از آمل یا یکی از شهرهای مازندران اومده بود. بعد این خانومه کارهای مثلا باحال کادویی انجام میداد، مثلا کادوهای کاستومایز شده درست میکرد. من تو کلاس بهش گفتم ببین تو اون شهر شما هر کسی طلاق بگیره یه مقصرش تویی، یعنی تو نتونستی این کالاتو جوری پرزنت کنی که اون شوهره سر مثلا مراسم سالگرد ازدواجه ورداره اینو به خانومش هدیه بده، روابطش بهتر بشه. یعنی شما وقتی که بتونی معنای فروشت رو پیدا کنی، مثلا ما تو دیدار بچهای ما وقتی نمیفروشن میگن ببین تو فردا این آدمه بره خودکشی کنه به خاطر اینکه بیزنسش شکست خورده، احتمالاً یکی از دلایلش اینه که دیدار رو نخریده که فروشش رشد کنه که شکست نخوره، پس تو این مقصری. یعنی جنس فروش این شکلیه که آقا ما باید از اون فضای نمیدونم گرگ بودن و نمیدونم فروش یعنی این که تو یخچال بفروشی به اسکیمو، باید بیایم بیرون. ما داریم یک کار ارزشمند انجام میدیم، ما داریم یک مسئله جدی آدم‌ها رو حل میکنیم و وقتی این مدل نگاه میکنی میری میجنگی و کارو در میاری دیگه. آره کاملا باهات موافقم. همین دمت گرم، خیلی حال داد. من
به این نتیجه رسیدم که باید به این نتیجه رسیده بودم، الان بیشتر کانفرم شد که باید 5 برابر بیشتر روی فروش وقت بذاره، انرژی بذاره. مثلا جنس ما آدمایی که از دنیای پروداکت میان بیرون میگن دیگه، یه جمله معروف هست، میگن یه تیم فروش خفن میتونه پروداکت داغون رو بفروشه، ولی یه پروداکت خفن توسط یه تیم فروش ضعیف به فنا میره. واسه همین فهمیدن و درک این مسئله خیلی خیلی مهمه. دمت گرم. من حتما دوست دارم با یه جلسه دیگه فقط راجع به فروش بشیم صحبت کنیم. حتما. منم خیلی خوشحال شدم دیدمت، خیلی هم انرژی دوست داشتنی و خودت هم خیلی باحالی دیگه. دمت گرم، مشتی هستی. قربونت. آقا با اجازه